بینندگان عزیز قاب سرا سلام. در این برنامه از سلسله برنامه‌های قاب سرا با مهندس مهدی خراتیان از جهان در سالی که گذشت صحبت خواهیم کرد. سرخط و مهمترین وقایع سال گذشته شمسی چه ها بودند، چه اهمیتی داشتند و چطور ایران میتونه با اونها مواجه بشه. آقای خراتیان بسیار متشکرم که دعوت ما رو پذیرفتین. در بخش اول گفتگومون فکر می‌کنم بهتره که از این صحبت بکنیم که در سال گذشته به نظر شما مهمترین وقایعی که در عرصه روابط بین‌الملل باشون مواجه بودیم چه ها بودن؟ به نام خدا خدمت شما سلام عرض میکنم. در مورد سال 1403 ما اینجوری میتونیم حرف بزنیم که سال 1403 بعد از سال 1360 شاید پرچالش‌ترین سال امنیتی بوده برای ایران. وقایعی رو تجربه کردیم که در طی بعضیاش کاملا بی سابقه بود، بعضیاش مدت ها بود که ما از این جنس اتفاقات نداشتیم. خب حمله اسرائیل به کنسولگری ما شروع شد از همون 1 آوریل، بعد از همون تقریبا 13 به در بود شروع شد. بعد پاسخ ما به اون حمله در 13 آوریل، بعد پاسخ اسرائیل در اصفهان و بعد تو همون حیث بیس تقریبا یه ذره بعدش مباحث حذف آقای رئیسی پیش اومد که حالا اختلاف نظر هست راجع به ماهیت اون اتفاق، ولی نظر بنده این قبلا گفته بودم جای دیگه، ولی الان یه مقدار صریح‌تر میگم که از نظر من این موضوع امنیتی بود. این که بخوایم مسئله رو صرفا یک حادثه تلقی بکنیم از نظر بنده، حالا با تحقیقاتی که داشتم بعضیاشو گفتم بعضیاشم طبیعتا نگفتم، به هر حال محل سوال جدیه. این اتفاق ساده ای نبود، اتفاقی که همینجوری بگیم حالا دری به تخته خورد و به هر حال ایشون عمرش به دنیا نبود، از نظر بنده حداقل برای بنده احراز نشد، بلکه برعکسش بود. یعنی که استشمام یک مهندسی رو میشد ازش کرد، ولی خب اونجا هم نمیشه قطعی نظر داد. به هر حال ساده اندیشانه است که بگیم این اتفاق هیچ ربطی به وقایع منطقه نداشت. خب این خیلی به هم ریخت جامعه ایران رو و شرایط رو اصلا در منطقه هم تغییر داد به نوعی. یعنی ما تو مدتی به درون خودمون مشغول شدیم. همین خب خیلی فرصت خوبی داد به اسرائیل. به نظر من طراحی‌هایی که انجام شد مشخص بود، چون بعد از سفر آقای نتانیاهو به امریکا در مثلا 23 جولای 24 جولای بود که بعد از اون قضیه مجد الشمس در لبنان پیش اومد و بعد ترور فؤاد شکر در بیروت، بلافاصله ترور هنیه در تهران و بعد از اون دیگه کلا میشه گفت محور مقاومت وارد این شیب این نمودار یک قوزی پیدا کرد و با سرعت ما به یک قهقرا رفتیم. بعدم خب اتفاقات سوریه و اون قضیه مسیاف و اون کارخونه موشکی و بعد قضیه پیجرها و بعد ترور فرماندار رضوان، ترور سید حسن نصرالله و همینجور اومدیم جلو. انتخابات آمریکا رو داشتیم. حالا برمیگردم با آمریکا، ولی فعلا دارم منطقه رو میگم. و الان هم که داریم صحبت میکنیم یمن به شدت زیر حمله است، زیر حمله آمریکایی هاست و ایران هم تقریبا در معرض یک تهدید نظامی قرار گرفت. این اتفاقات که پشت سر هم عرض کردم اتفاقات ساده ای نبود، اتفاقات بسیار، شاید هر کدوم از اینها مثلا ترور هنیه فقط تو تهران با اون تشریفات و ویژگی های منحصر به فردش که در تاریخ باز جمهوری اسلامی سابقه نداشت،
همون کافی بود که بگیم امسال یک سال ویژه بود، یا ترور سید حسن نصرالله کافی بود، یا مثلا شهادت آقای رئیسی کافی بود. انقدر این حجم وقایع پشت سر هم بود. از اون طرف در مسائل بین المللی هم خب اتفاقات عجیب و غریب کم نداشتیم. همین انتخابات آمریکا هم یک چیز بسیار بی سابقه ای بود. آقای بایدن رفت بیرون از به حال کمپین و اونم با چه تشریفاتی، اونم خیلی بزن و بکش زیاد داشت تا این اتفاق افتاد. به نوعی باز تو تاریخ ایالات متحده هم این چیز خیلی آنورمالی محسوب میشد. بعد خانم هریس بیاد و بعد به نوعی در اون انتخابات هم ما شاهد یک سری وقایع و صحنه‌ای بودیم. ترور آقای ترامپ رو داشتیم و ترور آقای ترامپ هم باز یه اتفاق برای دهه‌ها سابقه نداشت در آمریکا. یعنی دنیا هم حالت عادی نداشت امسال. خیلی اتفاقات غیر طبیعی پیش رفت. این اقتضاء اون چیزیه که ما بهش میگیم تغییر در نظم جهانی. یعنی وقتی محرک ها و اون درایورهای پیشبرنده حالا این تغییر نظم خیلی قدرتمند میشن، طبیعتاً از روی موانع مثل یه بولدوزری که رد میشه دیگه، کار نداره. مثلا شما یه ماشین عادی رهات رد شه مانور میده، بولدوزر مانور نمیده، میره از رو همه صاف میکنه میره جلو. یه همچی حالتی الان پیدا کرد. در مورد منطقه این شکلی بود، در مورد ایران این شکلی بود، در مورد آمریکاش هم حتی این شکلی بود. حالا اتفاقات پس از اومدن ترامپ هم که خیلی باز خودش باز میشه به جرئت گفت در 100 سال اخیر بی سابقه است. یعنی برگشتن رویکرد امپریالیستی به چیز آمریکا و ما گرینلند رو میخوایم، ما کانادا رو میخوایم، ما نمیدونم پاناما رو فلان کنیم، نمیدونم غزه رو میخوایم بریم. یعنی این حرفا و این چیزایی هم که پس از اومدن ترامپ بود باز تحلیلگرها رو دچار حالت لاادری کرده. واقعا چی میخواد بشه این با این همه حرفای عجیب و غریبی که اتفاق افتاد. حتی جواب داره ها، حالا مفصله، قبلا صحبت کردیم راجبش، شاید جاهای دیگه غیر از این برنامه توضیح دادیم که ما دچار سوء تفاهم هستیم راجب خیلی از مسائل و این غافلگیری ها. بعضیاش میتونه آدم غافلگیر نشود، حداقل نمیگیم پیش بینی میشد کرد، ولی موج ترورها پیش بینی شده بود، قبلا گفته شده بود توسط خیلیا، من جمله خود بنده. بعد صادقه 1 در جایی من نوشتم که اسرائیلی ها برای عبور از خطوط قرمزی خواهند آمد که تا به حال این خطوط قرمز رو ازش عبور نکرد و حتی بعضیا با من مخالفت کردن، ولی دیدیم که اتفاقات افتاد. یا شواهد زیادی وجود داشت که سیستم اطلاعاتی اسرائیل برای تلافی آنچه که در عرصه نظامی از دست داده بود اسرائیل با قدرت خواهد آمد. اینا گفته شده بود، چیزی نبود که مثلا حالا ممکنه بگیم مثلا ما فکر نمی کردیم مثلا سید حسن نصرالله یا هنیه یا حتی به روایت آقای رئیسی این شکلی برن کنار، ولی بالاخره پیش بینی میشد که خطوط قرمزی رد میشه که تا حالا رد نشد. ترامپ هم راجبش قبلا صحبت شده بود. آقای خراتیان، به نظر شما چقدر از این روندها و فرآیندهایی که منجر به این اتفاقات شدن ناشی از شاید عدم توجه و عدم ارزیابی درست از اتفاقات بود یا عدم چطور بگم گوش دادن به اون پیش بینی ها بود و چقدرش هم محصل خود این برهم کنش اتفاقات بود؟ یه سریش بود که ما روش اختیار نداشتیم، مثلا آمریکا رو که ما نمیتونیم کاری بکنیم، ترامپ ترور شد دیگه، پیش بینی کرده باشی نکرده باشی بالاخره مشخص بود که این مشخص بود، گزاره مهر از این بود که این انتخابات از لحاظ
درجه حرارت و دو قطبی که ایجاد کرده شاید کم سابقه بگم، کم سابقه بود در تاریخ آمریکا. بنابراین انتظار اتفاقات غیر منتظره توش میرفت که ولی نه در این حجم. ولی حالا آره در این حد شاید ترور ترامپ شاید به این شکل کسی خوب پیش بینی نمیتونه بکنه، بگه من پیش بینی میکردم مثلا ترامپ ترور میشه مثلا. ولی یه چیزی، بعضی از اتفاقات که به ما مربوطه، مخصوصا به منطقه، به مسائلی که خود ما درگیرشیم، چرا میشد بعضی اتفاقات نیفته؟ میشد بعضی مسائل رو با درک درست، شناخت درست از نیت طرف مقابل و برنامه و دستور کاری که در پیش داره و درک جایگاه خطیری که ما داریم، اینکه ما اینو میفهمیدیم که ما درگیر جنگ نظم منطقه‌ای شدیم، همونطور که در عرصه بین‌المللی الان یک جدال بزرگی برای بازتعریف نظم بین‌المللی در جریان هست و قدرت‌های بزرگ میکوشن حتی یه جاهایی دارن از خطوط قرمزی که قبلا خودشون داشتن دارن عبور میکنن. هم تو رفتار چین این مشخصه الان، هم تو رفتار روسیه که اصلا مثلا از قبل، از شاید مثلا سال 2014 اینا شروع کرده بودن، کریه معروف شروع کرده بودن و آمریکایی هم که همین کارو دارن میکنن. جنگیه که به تعبیر همون عبارت معروف آقای بایدن سرنوشت آینده جهان رو مشخص میکنه. این اتفاقات شاید این حالا 2022 گفتن 10 سال آینده، الان یه 3 سالش تقریبا گذشته، مثلا 7-8 سال آینده تکلیف چند دهه آینده رو مشخص میکنه. طبیعیه که طرف مقابل خیلی خیلی خشن‌تر، اگریسیوتر، تهاجمی‌تر میاد تو صحنه. وقتی شما این صحنه رو درست درک بکنید، خب یه جور دیگه رفتار میکنی، یه جور دیگه طراحی میکنی. حالا همه چیزه، از مباحث اطلاعاتی، حفاظت اطلاعاتی، نظامی، اقتصادی، سیاسی، دیپلماتیک، همه اینا یه جور دیگه رفتار میکنی. و من هنوز معتقدم و اطلاعاتی که دارم اینو به من میگه که در تهران هنوز این درک نشده که کشور در چه وضعیت خطیری قرار داره. یعنی بالاخره ما دوستانی داریم این طرف اون طرف، بالا ما که یه پژوهشگر آزادیم، ولی بالاخره دوستانی داریم در دم و دستگاه ها و مؤسسات و بالاخره اینا مشغولن. بالاخره هر از گاهی صحبت میکنیم با هم، چه خبر، اوضاع چطور پیش میره فلان. سیگنال هایی که ما از مجموعه های مهم نظام دریافت میکنیم این برداشت رو به ما نمیده که عمق فاجعه درک شده یا عمق حساسیت شرایط درک شده. وقتی اینجوری نباشه خب طبیعتاً شما جلو خیلی اتفاقات رو نمیتونی بگیری، در حالی که بعضیش میشه نشون داد که میشد گرفت. واقعاً بعضی از اتفاقات رو با شواهد مداره که خیلی روشن میشه نشون داد که میشد جلو بعضی از اتفاقات رو گرفت. و هر چقدر که جلوتر میریم تصویرها روشن‌تر میشه. بالاخره مصاحبه هایی میکنن آدما، از لای این مصاحبه ها حالا منظورم شخصیت برجسته نظامی و سیاسی کشورهای دیگه است و خودمون. البته شما وقتی پازل ها رو کنارم میچینید متوجه میشید که بله امکان داشته جلو خیلی از اتفاقات رو گرفت. بعضیش از کنترل ما خارج بود، گفتم مواردش هم خارج بود. ولی در این میانه ما کماکان فرصت رو داریم برای اینکه در این مسیر که تا به حال طی کردیم، یعنی سال شمسی گذشته‌ای که داشتیم با همه حجم این وقایع که به زعم شما از سال 1360 تا به حال همچین سابقه ای رو نداشتیم. سال رو که انقدر پر از وقایع امنیتی باشه که بر ایران به صورت خاص تأثیر میذاره. به نظرتون برای ایام پیش رو، برای سال پیش رو، ما هنوز اون پیچ فرصت رو از دست ندادیم؟ کماکان فرصت داریم برای اینکه به عنوان یک بازیگر فعال یا حداقل یک بازیگری که تدبیر کرده برای بازیش در وقایع پیش رو، کماکان فرصت داریم
مسیری رو برین، رویکرد خاصی رو داشته باشین؟ ببینید فرصت هست، نمیخوام الان القای ناامیدی کنم بگم نه دیگه تمومه دیگه مثلا فلان، ولی یه واقعیتی رو ما باید بپذیریم و درک بکنیم. اینه که شرایط الان ما با شرایط 2 ماه قبل ما خیلی متفاوته. شرایط 2 ماه قبل ما با شرایط 4 ماه قبل ما، یعنی ما با یک شیب نمایی دچار تضعیف شدیم و فرصت هایی وجود دارد کماکان، این هست، اما چیزی که بنده رو دچار تردید میکنه و نگران میکنه که الان دیگه خیلی تجویزی صحبت نکنم، تحلیلی میخوام بیشتر صحبت کنم، اینه که وقتی شما میبینید بعد از این همه اتفاق هنوز حتی بعضی از آکادمیسین های ما، هنوز برخی از آدم های برجسته سیاسی ما از حرفشون این حرف از این بر میاد که خیلی دارن مسائل رو سطحی آنالیز میکنن، خیلی مسائل رو دارن دست پایین میبینن، خیلی دارن متوجه اون عمق صحنه نیستن. خب این بگیم خب ما الان فرض کنیم یه توصیه‌ای هم کردیم مثلا آقا فلان کار انجام بشه، مثلا در مورد آمریکایی ها ممکنه شما مثلا بگید که خب اینا نفت براشون مسئله است، مثال میزنم مثلا بخوایم یه ایجابی صحبت کنم، وال استریت این تقریبا یه هفته 10 روزیه در فاز نزولی قرار گرفته که تقریبا طبق حالا اون چیزی که من تو نمودار میبینم شاید ماهاست همچین چیزی سابقه نداشته. یعنی بعد از اون خیزی که تو حوزه AI برداشت وال استریت و این حرفا، تقریبا این برگشتی که الان داره میزنه یه برگشت بعد از اون خیز برگشت بی سابقه ای. آقای ترامپ جنگ طرفی شروع کرده، بازار نگران بازگشت تورم، اصلا تو عدد و رقم برگشته، یعنی شیب تورم دوباره برمیگرده داره به سمت بالا. خب از اون طرف چینی ها علائم انقلاب AI در چین رو هم دارن نشون میدن که ما هم تو بازی هستیم، ما هم حرف داریم. شروع کردن یکی یکی دارن محصولات AI چینی دارن میان بیرون. سوال پیش اومده در بعضی از تحلیلگران که خب این درایور AI، انقلاب AI که در آمریکا بعد از بحران بانکی وال استریت رو نجات داد و سرمایه ها رو به خودش جذب کرد و بالاخره یک محرک عظیمی بود، یعنی واقعا شست برد تمام اون تحلیل های منفی که بود که حتی فدرال رزرو هم در اواخر سال 2024 پیش بینی یه رسشن خفیف کرده بود. یعنی وقتی فدرال رزرو هم میاد میگه آقا ما یه رسشن داریم مثلا، یعنی که شما باید خیلی کمربنداتو محکم ببندی. خب انقلاب AI اومد همه اینا رو شست برد. حالا چینی‌ها اومدن تو صحنه، یه نیشدری زدن که آقا ما هم هستیم مثلا. از اون طرف تورم تو آمریکا با جنگ طرفی ترامپ برگشت. خب ممکنه اتفاقاتی بیفته در بازار مالی آمریکا، حساسیت ها بالاست. خب شما اینجا فرصت هایی دارید، میتونید کارهایی انجام بدید. حالا سوال اینجاست که اولا همچین چیزایی چقدر در جامعه ایرانی تحلیل میشه، اصلا چقدر حساسیت هست نسبت به این اطلاعات، این شواهد. دو اینکه
اصلا متوجه هستن که این در رقابت استراتژیکی چین و آمریکا چه تأثیری داره؟ اصلا این رقابت استراتژیکی چین و آمریکا رو اصولا چقدر ما فهم داریم بهش و اینکه چطور میشه از ابزارهایی که خودمون داریم اهرم‌هایی بسازیم در این شرایط حساس آمریکایی‌ها رو تحت فشار قرار بدیم یا ما با چینی‌ها در این مورد به توافق‌هایی برسیم. شما صحنه رو که نگاه میکنی در عرصه آکادمی برهوت، در عرصه اندیشکده‌ای برهوت، در حوزه تصمیم گیری و تصمیم سازی حاکمیتی هم برهوت. شما به این صحنه که میگی از هر طرف که رفتم جز وحشتم نیفزود، زنهار از این بیابان این راه بی نهایتی، همچین چیزی اگه اشتباه نکنم تقریبا میگه بیابونیه و هر جا هم طرف نگاه میکنی تاریکیه دیگه. خب شما تو این صحنه بگن حالا یه دفعه شما تو این تاریکی بیا یه پیش تجویز بکن، مثلا الان اگه یه ماشین شاسی بلند از راه برسه 2 تا هلیکوپتر هم از بالا بیان پروژکتور بندازن، ما سوار این ماشین آفرود میشیم میگازیم میریسیم به مثلا آبادی، مثلا هلیکوپترها هم حواسشون به ما هست. میگن خب خوبه، این سناریو قشنگ خیالی زیبایی هست، ولی کو هلیکوپتر و کو ماشین شاسی و شما سوار فوقش یه مثلا خر لنگی باشه، مثلا شما مثلا بدون آب و فلان، از ما تقریبا سوار اون خر لنگه این دیگه. پس متناسب با اون خر لنگه باید صحبت کنیم. آقای خراتیان، من دوستم که یکمی برگردیم با توجه به این آسیب شناسی که کردیم به صورت کلی از اینکه شاهدی برهوتی هستیم که پیش بینی نمیکنه در سطح آکادمیک، در سطح اندیشکده‌ای خیلی ایجابی عمل نمیکنه، دیر یادش میفته، ادراک کلی نداره از این فضا. دوستم این رو یکمی برگردیم عقب و پیوند بدیم با اتفاقاتی که افتاد. توی اون اتفاقاتی که به وقوع پیوستن تو سال شمسی گذشته، خب اذعان کردین که یک عده‌شون اتفاقاتی بودن که قابل پیش بینی بودن، قابل پیشگیری بودن، شاید میشد از حجم تخریباتی که دارن کم کرد، بیشتر طوری تنظیم‌گری کرد، طوری تدبیر کرد که منافع ملی ما حفظ بشه. توی این اتفاقات به صورت خاص در اتفاقات منطقه‌ای که ما کمی به نظر میرسه بیشتر ابتکار عمل داشتیم، مخصوصاً در 2-3 اتفاق خیلی گلدرشت و خاص ماجرا، مثل ماجرای سقوط اسد در سوریه، مثل ماجرای تضعیف جبهه مقاومت، مثل مختل شدن مسیر تسلیحاتی محور مقاومت و اینها. در مورد اینها چه روندها و فرایندهای داخلی در داخل ایران، چه عدم تدبیرهایی یا چه پیشبینی نکردن و یا گوش ندادن به چه پیشبینی‌هایی منجر شد به این اتفاقات؟ به صورت خاص مثلا در سقوط اسد ما چقدر فرصت این پیشبینی رو داشتیم و چقدر از این فرصت استفاده کردیم و چقدرش رو سوزوندیم که امروز شاهد این صحنه هستیم. ولی چیز بامزه بگم، شما الان به سقوط اسد اشاره کردید، من یادم رفت اینو بگم. ببین چقدر حجم اتفاقات زیاده که من سقوط اسد رو یادم رفت. یعنی سقوط اسد خودش از لحاظ مسائل بین المللی اتفاق در چند دهه گذشته شاید میتونم بگم با این تشریفات ها. ببین که مثلا اینجوری یهو تومار یه حکومتی مثل اسد در هم پیچیده بشه. حالا ما بهار عربی رو داشتیم ولی اینکه با این، حالا چون من مفصل اینو توضیح دادم دیگه، چه کشورهایی نقش ایفا کردن، حالا غرفه جنوب چطور بود، غرفه شمال چطور بود. خود این پرونده یه چیز منحصر به فردیه در تاریخ معاصر به نظرم و اینقدر اتفاقات فشرده بوده که ما مثلا فرض کنید یه همچین چیزی میگه یادم رفت بود که میگه ما اسد هم نیست دیگه. بالاخره اسد هم رفت. آره اسد هم رفته، مثلا اینا هم گذاشتیم کنار 10-20 اتفاقات مثلا که توی این یه سال افتاد. بله اسد یه مثال خوبه که شما میتونید با شواهد خیلی روشن نشون بدید که اولا از قبلش طراحی وجود داشته. مثلا من اینو چون خودم هم عمدن تو بعضی از این کیسا میرم وقت میذارم
در قضیه ترور آقای رئیسی من تقریبا رفتم وقت گذاشتم. ترور که میگم حالا شبه ترور بگیم یا حالا به هر حال شهادت ایشون، من وقت گذاشتم با متخصصین مختلفی صحبت کردم. دسترسی هم بد نبود، یعنی بالاخره میتونستم بفهمم بالاخره چه اتفاقاتی افتاده و این حرفا. حالا ممکنه یک عده برگردن بگن یعنی تو از ستاد کل بیشتر میفهمی مثلا فلان. حالا ما ملاحظات سیستم رو تو نوشتن گزارشات میدونیم، یعنی میدونیم که بالاخره گزارشی نوشته میشه چقدر ملاحظه داره، دغدغه داره، ما ولی بالاخره من محقق آزادم، منم میرم تحقیق میکنم دیگه. در مورد قضیه اسدم رفتم باز خیلی ریز شدم، یعنی جزئیات رو به شکل خیلی حتی با متخصصین حوزه سوریه، چون ما قبلا هم عرض کردیم لنز ما لنز رقابت قدرت‌های بزرگی و سوریه از کیسایی بود که آوردگاه این اتفاقات بود. یعنی ما مشترک بودیم با دوستانی که مسائل از منظر لوکال تحلیل میکردن. در جنبندی همه ما این هست که این قضیه مهندسی خیلی خیلی بزرگ داشت، ولی ما میتونستیم نقش بهتری ایفا کنیم. ما سیگنالاشو داشتیم. نکتهش اینه ما سیگنال های رویداد، یعنی وقتی اطلاعات ارتش اوکراین میره و در ادلب به نیروهای جولانی آموزش پهپادی میده و این نه یک بار بلکه بارها در اخبار آشکار آمده، حالا پنهانش که بمان. خب این معنیش اینه که بالاخره اتفاق مهمی در ادلب میخواسته بیفته. توی سوشال مدیا هاشون، تو حالا چه اخبار پنهانشون که اصلا تو جلساتشون از 7 اکتبر سوری صحبت کرده بودن، چه تو به هر حال چیزی که من از دوستان شنیدم که در فضای چیزشون هم این بحثا مطرح بوده که خلاصه ما داریم میایم. خب اون حجم ارتباطات بین غرفه شمال و جنوب، ارتباطات یک ساله اینانی، قضیه عقبش حداقل 1 ساله داشته طراحی می‌شده و خب ببینید همه اینا کافیه برای اینکه شما به عنوان مجموعه، حالا میگم بنده که تازه تخصصم سوریه نیست اصلا، با یه حساب کتاب 2 تا 4 تا راجع به لبنان، نه که من اطلاعات سوریه رو نداشتم، یه ماه مثلا 37 روز قبلش گفتم اسد با توی مصاحبه با برنامه میدان با آقای سرباز رولا رضوی اینو گفتم در سوریه شرایط میتونه خیلی پیچیده بشه و ما باید حواسمون به سوریه باشه، احتمال بدترین اتفاقات هست. مکتوبم که با آقایون دادی بودیم دقیقاً باز هم که من بعد از سقوط اسد حتی باشون دعوا کردم، گفتم آقا ما حتی گفته بودیم که به روس‌ها اعتماد نکنید در این مسئله اسد و این گزارشایی که ما می‌نویسیم میدونیم به شما چیکارش میکنید؟ مثلا میندازیش تو خمره، مثلا میندازیش تو سلاشقال، چیکار میکنید؟ تازه میگم بعد تخصصم سوریه نیست، بچه‌ای که سوریه بودن که اصلا خیلی بیشتر از اینا گفتن، اطلاعات آشکار. خب وقتی اینا وجود داره، یا مثلا تو قضیه های رئیسی مثلا شما میدونید که مثلا آذربایجان یه مرز ناامنه، نه که ما بگیم من از متخصصش سوال کردم. من این عادت دارم همه اینایی که الان احتمالاً میخوان الان فوش بدم به من با کسایی صحبت کردم خیال همه راحت کنم. من با کسایی راجع به پرونده صحبت کردم که آخر داستان بودن، یعنی کسی که در زمینه حفاظتی همه این آقایونی که ادعا دارن بیاد پیش این درس پس میدن یا اسم نمیخوام ببرم. من چک کردم همه اینا، خبط‌های حفاظتی رو چک کردیم، خبط‌های بدون اسکورت مسلم برداری رئیس جمهور رو تو این شرایط حساس منطقه‌ای بعد صادق ببریم مرز آذربایجان، مثلا همچین چیزی داریم ما. بعد هلیکوپتر مثلا بل 212 رو که میدونن آقایون متخصص که در سی لول عالیه،
هلیکوپتر بسیار سیفیه. در هوای بد همین هلیکوپتر ناامنی میشه در هوای بدا، در ارتفاعات بالا و هوای بد. من پرسیدم از خلبانش، کسی که کارش خلبانیه، خب این باید سوار میل میشده، نه باید سوار بل میشد. میلی که بوده تو اون ترکیب 3 نفره مثلا. یا مثلا شما باید ایشون از بالا یه جای کفی میبردی که هر کرشی پیش اومد بتونه سریع اتوجایرو کنه بیاد مثلا روی فرض کن روی چیز بشینه، روی کفی بشینه مثلا، که سریع بتونن بیام کمک. یا سرچ اند رسکیوت کجا بوده؟ سامانه سرچ اند رسکیوت کجا تشریف داشتن؟ چرا در صحنه حاضر نبودن؟ شما مجبور شی برید معدن سنقون به قول آقای بسپا جلسه بگیرید اونجا، با ماشین برید و حالا بماند که تو رو هم بعضی از این آقایون داشتن از هول انقدر هول بودن که از جاده هم داشتن خارج میشدن. اتفاقات عجیب غریبی هم افتاده تو همون مقطع. اصلا میشه یه لیست بالا تهیه کرد از حجم خطاهایی که فقط در قضیه‌های رئیسی بوده، در قضیه سوریه بوده، در قضیه آقای حنیه بوده، یعنی اونجا هم خطا بوده. خب جلوی خطا رو نمیشد بگیریم، حتما میشد گرفت. چیزی نیست که مثلا ما الان بیام مثلا بگیم آقا نه یه چیزی بود که واقعا قابل پیش بینی نبود. و مثال میزنم، مثلا فرض کنید من الان از اینجا در برم بیرون سکته کنم، یا مثلا گلدون بیفته رو سرم، میگن خب دیگه واقعا قضا و قدر بود دیگه، کارش نمیشد. یعنی مثلا بنده وردارم فرض کنید با موتور برم دماوند، مثال میزنم، با یه موتور خراب، ممکن نیست. میگن شما دیوونه بودی اگر اونجا اتفاقی برات افتاده، مثلا با قله دماوند نه شهر دماوند. خب یعنی مثلا موتور برم تو راه، مثلا توی یکی از پیچکو کمرها مثلا از راه، یه کار خیلی غیر عقلایی. من از اینجا مثلا با یه ماشینه که رادیاتش سوراخه میخوام برم مثلا قله کاتماندو مثلا، خب در فلان یه چیز پرت شما بگی، بعد بگی نمیشد جلوشو بگیری. و ما از همه اینها خبر داشتیم. یعنی نتیجه کلی که از این تصویری که شما ترسیم کردیم اینه که ما از این که برهم کنش این اتفاقات، ادامه این روندها قرار منجر بشه به کجا خبری داشتیم، گوشی دستمون بوده، منتها اون نظام پیش بینی درست عمل نکرده. نه این یعنی که ببینید سنسورهای ما، حرف من اینه، ما سیستمی فکر نمی کنیم، سنسورهای ما آفه. یعنی وقتی که شما مثلا بهت میگن اون لحظه ای که تو دفتر ریاست جمهوری های رئیسی تصمیم گرفته شده ما بریم آذربایجان، مثلا یه سیستمی برگرده بگه آقا کجا چی کار داریم، حالت خوبه، ما الان با اسرائیل تو فاز جنگی هستیم، خب اونجا هم که به اذعان خود میگن گریزون حوزه اطلاعاتی موساد، مرز خودشون گفتن، خود ما هم قبول داریم اینو، مرز عادی ما نداریم اونجا با آذربایجان، مرز نرمالیه، مثلا هیچ مشکلی نداریم نظر امنیتی اینا. یه مرز غیر نرمال توی شرایط غیر نرمال. حالا مصاحبه‌ای هم شده که گفتن آقا مثلا حفاظت مخالفت کرده، بندگان خدا زورشون رو زدن، حالا مفصل بحثش. ولی میخوام بگم که سنسورهای سیستم در شرایط حساس، یعنی اولا حساسیت رو تشخیص بدی که آقا شرایط خیلی خاصه ها، ببین این جنگ نظم منطقه‌ایه ها، خب این میخواد بیاد از تمام خطوط قرمز عبور بکنه ها، ما یه حرکتی که در تاریخ اسرائیل سابقه نداشتیم انجام دادیم علیه اسرائیل ها. آقا هرچی حفاظتی شرایط پروتکل حفاظتی ضرب در 2 ضرب در 3 ضرب در 5 باید بشه. خب در مورد شخصیت‌های برجسته سیستم با اتفاق بیفته. خب ببین این یعنی معنیش چیه؟ معنیش اینه که حتی اگر من مفروض بگیرم که آقای رئیسی عادی به رحمت خدا رفته، خب مثلا با احتمال 30% میتونیم اینجوری بگیم که عادی بوده، همه اینا بالاخره قضا و قدر بود. خب این سیستمی که باید میومده از اساس میگه بابا جون حتی اگر من 20% هم احتمال چیز بدم، این سفر نباید در این شرایط حساس اتفاق بیفته، آقا نکن.
تام شد رفت. بیا مثلا در مورد آقای هنیه، خب باز میشه این همین حرف رو زد. یک کسی که تو لیست ترور اومده ایران در این برهه زمانی و شرایط بسیار حساس. خب ببینید هر چی روال بوده، هر چی چیز بوده باید ضبط داره. مثال دیگهش همین ترور آقای نصرالله است. اگرچه موضوع مستقیما به ما مربوط نمیشه، اما گفتم ما به عنوان برادر بزرگ محور مقاومت، اینکه ایشون تو زاهیه چی کار میکرده، اینکه آقای سند سلامی میگه من با آقای سردار نیلفروشان تلفنی صحبت کردم قبل از این حالا ترور، مثلا یه همچین چیزی صحبتی کردیشون که من تلفنی با ایشون صحبت کردم. اینا ترور شدن، بعد سید هاشم صفی الدین هم باز تو زاهیه میمونه. اصلا شما اینو با هر عقلی منطقی تحلیل کنید، هم در مورد حزب الله هم در مورد ما ها، این جور در نمیاد. جز با یک گزاره میشه توجیهش کرد که سیستم متوجه وضعیت خطیر خودش نیست. من این حرف رو که گفتم بعد از حمله کماندوهای اسرائیلی به اون پایگاه موشکی در کارخونه ساخت موشک در سوریه، و بعد که این اتفاق افتاد دوباره بعد از ترور فرماندهان رضوان در طبقه -2 ساختمانی بود با سنگر شکن ترور شدن، گفتم آقا من برام محرزه که این انگار تشکیلات متوجه وضع خطیر خودش نیست. تو چجوری این همه فرمانداری یه جا جمع کردی مثلا و فکر کرده که تو طبقه -2 اسرائیل نمیتونه ترور بزنه؟ چجوری با خودت چجوری تحلیل کردی؟ خب او اتفاق افتاده. بعد دوباره سید حسن نصرالله، بعد از اون دوباره سید هاشم صفی الدین. نه، انگار کلا داستان یه چیز دیگه است. داستان اینه که اون در عالی ترین سطحی که شما باید تحلیل کنی، اینجا من یه چیزی رو نقدی رو کردم دیگه، گفتم این نظریه دام نتانیاهو بود دیگه که ما رو اینجوری کرد. مثلا میگفتیم چرا این کارا رو میکنن؟ نتانیاهو دیوونه شده، هر از گاهی یه کارایی میکنه، مثلا دیوونه است دیگه. خب میبینید تو اینجوری میاری صحنه رو این شکلی تفسیر میکنی، خب یه جوری هم از خودت سلب مسئولیت میکنی، میگه بر دیوان حرجی نیست دیگه، دیوونه از این کارا میکنه. یه سری باور کاذبن در واقع. بله، قضیه دام نتانیاهو یکی از کاذب‌ترین باورهایی بود که ما داشتیم، در حالی که ما الان مصاحبه آقای گالانت رو داریم. نه یه مصاحبه، 2-3 جا ایشون مصاحبه کرده، رو موضوع خودش هم اصرار کرده. جالبه آقای نتانیاهو هم که صحبت کرده خیلی بامزه است. حالا من مصاحبه های گالانت که منتشر شد، یه دو مدن گفتم مثلا خالی بست، گفتم خود نتانیاهو که صاحب عزاست مصاحبه کرده یه دیکایی از حرفشون رو تکذیب کرده، همه‌شو تکذیب نکرده. و جناب عالی که تو تهران نشستی از صاحب عزا زدی جلو. تازه آقای گالانت اومد همونا رو هم جواب داد، گفت حاجی ما همون سر حرف خودمون هستیم. 2-3 بار بعد از اون دوباره اومده حرف خودشو تکرار کرده. حالا مفصل بحثشه که بخوام وارد اون تحلیل صحبت های گالانت بشم خودش 1 ساعت بحثه. از توش چی در میاد که آقا این حرف دام نتانیاهو همش چرت بوده. این استابلیشمنت امنیتی اسرائیل بوده که داشته روی ریلی وقایع رو پیش می‌برده و ما هی به حساب اینکه خب بالاخره این دیوانگی یه جا تموم میشه، گفت نه آقا اون داشته رو برنامه می‌برده جلو. تو 1 لول، 2 لول، 3 لول میتونی ادعا کنی که حواسم نبود، تحلیلم اشتباه بود، ببخشید. از یه جا به بعد، یعنی ما همین 1403 رو که بیایم، عمده ضرباتی که ما خوردیم ماهیت اطلاعاتی داشته، در حوزه خاکستری بوده. حالا میگم قضیه های رئیسی رو ما به احتمال معقولی میتونیم بگیم قضیه عملیات تروریستی بوده. نمیخوایم من بگیم 100% دوباره یه عده نیان اینجا بگن 100% فلان بود، ولی خیلی بالاخره اوییدنس میشه ارائه کرد که این قضیه نرمالی نبود. هر کی هم بگه من 100% میگم این عملیات غیر تروریستی، میگه بی خود میگه. 100% نمیشه گفت که این عملیات غیر تروریستی بود.
من حرفم اینه که این سیل اتفاقات اطلاعاتی که افتاده مخصوصا بین ما و اسرائیل، قضیه سوریه هم ماهیت اطلاعاتی داشت، ماهیت نظامی نداشت. قضیه سوریه یعنی شما تصورتون اینه که جنگی اتفاق افتاد، جنگی در کار نبود، شما جنگی دیدی؟ اینا سوار موتور شدن از ادلب گاز دادن اومدن دمشق، روسای 4 تا بمباران کردن فلان، هیچ شهرها رو دانلود کردن، دکمه زدن دانلود، فقط این پروسه دانلودش طول میکشید یکم. خب وگرنه اگر مثلا به استارلینک هم وصل بودن احتمالاً سریعتر میرفت جلو، وگرنه همینجور گاز دادن اومدن جلو. ماهیتش اطلاعاتی بود، ماهیتش نظامی نبود. یعنی ارتش کلا سرویس اطلاعاتی خریده بودن، ارتش نجنگید، آقای اسد هم رفت. خب ما در این اتفاقات 1403 چی رو میبینیم؟ یه جنگ اطلاعاتی تمام عیار بین ما و رژیم صهیونیستی. یه جا، 2 جا، 3 جا، 4 جا میتونی بگی من غافلگیر شدم، من فکر نمی کردم انقدر اوضاع خراب شه. من از یه جا بعد از شما نمیپذیره کسی، میگه شما گیج بودی. از یه جا به بعد دوزاریت میافتا. حالا باز اینجا 2 دسته میشن، میگن نه ما کار نمیتونستیم بکنیم، و من میگم میتونستیم بکنیم، چون کارهای ما کردیم که نشون میده که میتونستیم کارهای انجام بدیم. خب این برمیگرده به اون بود تجویزی دیگه. یعنی شما مثلا وقتی بهت میگن آقا موازنه رو در جنگ اطلاعاتی عوض کن، شما میای مثلا با پهپاد تو قیصریه حمله میکنی به ویلای نتانیاهو، که این کار انجام میدی؟ بعد از مثلا ترور آقای نصرالله. یعنی توان این کار رو داشتی، این کار رو نمیتونستی مثلا 4 ماه زودتر انجام بدی؟ 4 ماه زودتر با یه دوز بالا و پایین، مثلا خونه وزیر دفاع رو میزدی، مثلا یه جای دیگر رو میزدی، برای اینکه بهش بگی ببین تو دست به نیروی من بزنی منم دست بهت میزنم. آقای گالانت که داره تو مصاحبهش میگه آقای نتانیاهو اصلا مخالفه، برخلاف چیزی که روایتی که یعنی تو سازمان ملل هم با اما و اگر و اینا تردید دستور حمله صادر میشه. نگرانی جدی از پاسخ حتی ایران وجود داشته، حتی در بین آمریکایی‌ها. پس میشده جلوشو گرفت، میشده تحلیل کرد، ولی این برمیگرده به اون سطوح عالی سیاست، سطوح عالی تحلیل. آقای خراتیان اینها حالا اکثرا موارد اطلاعاتی هستن، همونطور که گفتین در اتفاقات منطقه‌ای که رخ داد در سال شمسی گذشته. ما با 2 تا اتفاق خیلی بزرگتر از اسکیل منطقه هم مواجه بودیم. یکیش ریاست جمهوری ترامپ، یکیش تحولاتیه که در اوکراین داره رخ میده، روندش از خیلی وقت پیش شروع شده، کماکان ادامه داره و پیش میره، و ماجرای بعدی هم ماجرای یک کمی متفاوت شدن و فرق کردن اون رابطه میان چین و آمریکاست. تغییر تقابل از یک تقابل چطور بگم من قدرت جهانی به یک تقابل راهبردی میان 2 تا قدرت بزرگ. در مورد اینها چطور؟ ما در مورد اینها چقدر امکان پیش بینی داشتیم؟ مثلا در مورد دولت ترامپ و اتفاقاتی که قرار بعد از اون بیفته. حالا ترامپ هم یکی از اون دیوانه های سیاست خارجی ماست که اون برچسب و لیبل دیوانه رو خورده، و آن چیزی هم که میشنیدیم همیشه این بود که این ترامپ که بیاد حالا یک دیوانه‌ایه که یک سری کارهایی رو انجام خواهد داد که هیچ کس ازش خبر نداره، یک هندوانه‌ای در بسته‌ایه. چقدر در مورد ترامپ این گزاره صادق بود؟ چقدر ترامپ قابل پیش بینی بود؟ چقدر تغییر تحولات در اوکراین و روسیه و اینکه ما در این میان چه بلایی سرمون خواهد اومد قابل پیش بینی و قابل ببینید پیشگیری چیزی حتی من راجع به پیش بینی چیزی بگم اول. ببینید مثلا بعضی موقع دیدید مثلا از تحلیلای میگن شوهرمه‌ای شنیدیم، مثلا میگه مثلا من از 8 ماه قبل میگفتم ترامپ میاد، من از 4 سال قبل میگفتم ترامپ برمیگرده. میگم نه، شما بی خود از تحلیل ها میکنی. عالم سیاست گذاری و سیاست پژوهی عالم تحلیل سناریو هاست. مثال میزنم، مثلا شما در انتخابات آمریکا بعد از اینکه آقای بایدن رفت و خانم کامالا هریس اومد، خب یه مومنتوم بزرگی ایشون ایجاد کرد و کمپین ترامپ رو ترسوند. شاهدش
چیه؟ چون ترامپ هی میاد میگه نظرسنجی ها بیخوده. حالا فاکس یادم یه دفعه این نظرسنجی منتشر کرده بود راجع به ایشون آقای بایدن. ایشون 2% از آقای بایدن عقب بود در آمار عمومی، البته الکترال نه. بعد ترامپ مصاحبه کرد و گفت فاکس غلط کرده و راسموسن خوبه و راسموسن میگه من 10% جلو و مثلا از این حرفا. حالا تو آمار نظرسنجی نمیخوام صحبت کنم. ترامپ بعد از اومدن خانم هریس یه مومنتوم ایجاد شد که ترسناک بود. یعنی حتی راسموسنی هم که ازش دفاع میکرد آقای ترامپ اومد گفت خانم هریس داره با قدرت به تو نزدیک میشه. یعنی اون راسموسنی که میگفت 10% بایدن جلو اومد فاصله رو رسون به 1%، که خیلی بایاس داره به سمت جمهوری خواه به شدت. یه دفعه جمهوری خواه اومدن گفتن آقا خیز برداشتن برای تغییر قانون ایالت نبراسکا که یه رأی الکترال اونجا ایالت مین و نبراسکا الکترالشون تقسیم میشه برخلاف تمام ایالت‌ها، و اون رأی الکترالی که از نبراسکا تقسیم میشه به دموکرات‌ها میرسه و همون رأی الکترال تو اون شرایط 271 به 269 خانم هریس رو برنده میکرد. جمهوری خواه خیلی جدی خیز برداشتن برای تغییر و خود ترامپ هم حمایت میکرد، ولی نتونستن دیگه تو شرایط داخل ایالت به شکل. من سوالم اینه که اگر اینجوری که یه عده از اعضا یعنی از 10 ماه قبل 6 ماه قبل معلوم بود، چرا باید جمهوری خواه همچین بی‌آبرویی رو برای خودشون میخریدن؟ چرا باید خیز بردارن یه ایالتی که قانونش رو عوض کنن، قانون یه ایالت عوض کنن؟ مدت ها بوده این روال بوده، از ترس اینکه نکنه هریس بشه رئیس جمهور. پس اولین داشته باشیم تحولات ماه اکتبر به طور خاص، یعنی هم کمپین هریس خرابکاری کرد، مناظره ونس و وارز مناظره خوبی نبود، از اونجا شیب نمودار خانم هریس خراب شد، هریس یکی دوتا مصاحبه بد کرد، آقای ماسک هم دو دستی اومد زیر علم آقای ترامپ سینه زد و در توییتر هم که براش سنگ تموم گذاشت. یعنی پلتفرم توییتر طبق حالا تحلیلایی که الان دو دیتا شده نقش داشته تو این اتفاقات و یک سری مسائل اقتصادی. و خب اولین داشته باشیم تو ذهنمون که سناریوه، اینجوری نیست که بگیم نه ما که میدونستیم از 10 ماه قبل ترامپ میاد. حالا میام راجع به سناریو ترامپ. سناریو جدی بود، بله بود، معلومه بود، خیلی جدی هم بود. حالا تو سناریوی ترامپ چه تحلیل‌هایی وجود داشت، چه نظریاتی وجود داشت؟ یه نظریه این بود که خب آقای ترامپ اومده در انتخابات صحبت کرده راجع به مسائل جنگ اوکراین رو یه روزه تموم میکنم، جنگ غزه هم که اسرائیلی باید سریع جمعش کنن. با اسرائیل هیوم ایشون مصاحبه کرد در ماه مارس گفت آقا جنگ رو سریع جمعش کنید و اینها. و یه مثلا فرض یه توییتی هم زده بود توی فوش خارمادری با آقای نتانیاهو داده بود و بعدم یکی دوتا کار از این جنس. خب تحلیلات چی بود در تهران؟ که چون ترامپ مسئله اساسیش چین هست و چین رو اولویت براش قائل هست، پس ما به این نتیجه میرسیم که غزه رو سریع جمع میکنه، بعد میاد سراغ ما، با ما سریع معامله میکنه و میره سراغ چینی ها. ترامپ هم که کاسب و مثلا الکاسب و حبیب الله و آره پسر خوبی شده و مثلا موضوعاش هم موضوعای در انتخابات موضوعی بود که می‌خواست رأی عرب تبارا رو بگیره دیگه. در میشیگان و بعضی از شهرهایی که اصلا سابقه نداشته عرب تبارها این شکلی بیان به دموکرات‌ها پشت بکنن و به جمهوری خواه دست بدن، صحنه‌ای خلق شد که بی سابقه بود. و آقای ترامپ بعد از مراسم تحلیف آرام بعد از که حالا میگم
قبل از تحلیف ویتکاف رفته بود دوحه و بعدم تلاویو و اون فشار زیاد و آتش بس و اینا، که من مفصل توضیح دادم که اصلا پشت پرده این مسائل یه معامله بوده بین دموکرات‌ها، نه که تئوری توطئه نیست، مفصل توضیح دادم. همون روزی که آقای ترامپ دادگاه بود برای هاشمانی در 10 ژانویه، جمعه 10 ژانویه، آقای ویتکاف دوحه بود. آقای ترامپ داشت حکم میگرفت که unconditional discharge گرفت، یعنی آزادی نامشروط گرفت. میتونست آزادی مشروط بگیره، میتونست جریمه بشه، هیچ کدوم از اتفاقا نیفتاد. حالا مفصله هستش که بخوام وارد این پروسه دادگاه‌های ایشون و دموکرات‌ها چطور اینو مدیریت میکردن و چه مسائلی پیچیدگی‌های بین دادگاه مدنی کیفری، خودش یه بحث مفصله. ولی گوشی دست ما بود از این اتفاقات که آقای ترامپ داره میاد، منتها تحلیل این بود که ترامپ واقعا علاقه‌منده که پرونده اسرائیل سریع جمع جور بشه. تو اینکه آقای نتانیاهو رفت واشنگتن، اصلا همه چی رفت رو هوا، همه تحلیل‌ها رفت رو هوا، اصلا خبرنگار تو جلسه هم رفتن رو هوا، آقای مایک والز و آقای مارکو روبیو هم رفتن رو هوا. راستشو بخوای اینجوری که ما شنیدیم حتی خود نتانیاهو هم رفت رو هوا. این دیگه خیلی چیز قابل پیش بینی و پیشگیری نبوده. حالا جالبه، اینو میخوام بگم، واقعه امر اینه که چون اینا رو خودم نوشتم دارم میگم، نه که معماتشو حل گشت آسان شود، ما موقعش نوشتیم اینا رو و گفتیم، یه حرف ما میزدیم، میگفتیم آقای ترامپ تا قبل از ماه می وضع مالی کمپینش خراب بود و بعد از ماه می به دلیل اون طرح بایدن برای عدم ارسال بعضی از سلاح‌های سنگین به اسرائیل، لابی اسرائیل، اون بخش راستگراش، با قدرت اومد پشت آقای ترامپ و وضع مالیشون در ماه مثلا فرض کنید جولای یه دفعه برگشت، از آقای بایدن پیشی گرفت ایشون، وضعش خوب شد. بعدم که نوبت به آقای ماسک رسید و کلن این ونچر کپیتالیستای سیلیکون ولی ریختن پشتش، پول اومد، تیموتی ملون اومد، میریام ادلسون اومد، همه پولای درشت، 100 میلیون دلار، 120 میلیون دلار، 150 میلیون، عددهای این شکلی اومدن تو صحنه، عددهای درشت. ایشون تا خرخره طبق مصاحبه که آقای ویتکاف کرده در ماه می بدهکار لابی اسرائیل، بدهکار کامله. و حتی والا مفصل بحثش این که به هم ریختن کمپین آقای بایدن هم بعد از اون نامه تهدیدآمیز آقای حیم صابان و یک سری اسناد محرمانه‌ای که پولیتیکو افشا کرد و اکسیوس افشا کردن از اسناد داخلی حزب جمهوری خواه، نشون میده که خروج آقای بایدن هم طراحی داشته. خب کسی که اینقدر بدهکار لابی اسرائیله و خانم میریام ادلسون رو میاد پشت سر خانم هیلاری کلینتون و ردیف رئیس جمهورهای آمریکا میشونه، این آدم میخواد پرونده اسرائیل رو یه دفعه ختم به خیر کنه، بیاد با من معامله کنه، یا بیاد با ما یه معامله کنه که ما اینجا حرف داشتیم، گفتیم آقا این با توجه به مکتب فکری که داره که جکسونی هست، اگر احساس کنه فرصت برای ضربه زد ضربه میزنه. به شروع که الان داریم میبینیم دیگه. خب ما اینا رو قبلا مصاحبه کردیم، پیش بینی کردیم، نقد کردیم دیدگاه، حتی گفتیم بابا بعضی از آدمایی که دور و برشان روحیات نیوکان دارن، مارکو روبیو این شکلیه، مایک والز این شکلیه، خانم مورگان اورتگاس که دستیار آقای ویتکاف هست در مسائل، چون آقای ویتکاف که میدونید اصلا همه کاری مسائل سیاست خارجی آمریکاست عملا، یعنی پرونده های حساس. آقای مارکو روبیو میگه پاشو برو پاناما، ولی پوتین میگه ویتکاف رو میفرسته باهاش صحبت کنه، نتانیاهو رو ویتکاف رو میفرسته، کارهای چغر و استکاری اون چیزایی که خودش میخواد کنترل داشته باشه میده دست ویتکاف. این آقای ویتکاف کی بوده؟ واسطه ایشون با لابی اسرائیل بوده، تمام پولای اون راستگره ها رو ویتکاف اومده جمع کرده براش. ما حرفمون بود که به این راحتی نیست صحنه،
وقتی میاد مطرح میکنه که آقا من میخوام غزه رو بردارم یا حماس رو میخوام از بین ببرم، یا راجع به ما شروع میکنه به ادبیات جنگ یا مذاکره متوسل میشه، اینا رو ما گفته بودیم متناسب با 2 تا تحلیل، یک مکتب فکری ایشون، 2 نفوذ گسترده لابی اسرائیل. چرا اینا در گزارش های ما و تحلیل های ما کم بهش پرداخته شد؟ چرا ما گول اون آتش بسه که طرح بایدن بود، یکی سوال نکرد که چرا ترامپ باید 2 روز قبل از تحلیف بیاد طرح بایدن رو به نتانیاهو؟ این از هر خفتی برای نتانیاهو و حتی اسرائیلیا حتی بدتر بود که طرح بایدن تحمیل بشه توسط ترامپ. مثلا بایدن هم دیدید دیگه، کردیتش کلا برداشت برای خودش. خبرنگار پرسید آقا ترامپ چه نقشی داشته؟ گفت شوخی نکن دیگه با ما. مثلا واقعیتش اینه که ترامپ سهم جدی داشت، کسی سوال نمیکنه. بعد میایم تحلیلای خوشخیالی میدیم، میگیم خب این ترامپ مثلا میاد با ما معامله میکنه، حلش میکنیم، لذا نمیریم پیش بینی بکنیم برای فشار حد اکثری برای فروش نفت که من طبق اخباری که دارم الان به میزان قابل توجهی فروش نفت ما کاهش پیدا کرده، کسی صداشو در نمیاره. ما هم شناختش رو داشتیم و هم اهمیتش رو میدونستیم. آره میدونستیم. و اینایی که من میگم معماتشو هرگز آسان شود نیست، اینا قبلا گفته شده، قبلا اینا گفته شده، اخطار داده شده که اینا با ما برخورد میکنن در فروش نفت. اینا الان با شبکه تراستی ما الان شروع کردن برخورد. آقا اینا به خدا ما گفته بودیم. آقا اون موقع که اینا اومدن با شبکه‌های پولشویی روسیه در بحبوحه جنگ روسیه برخورد کردن، دقیقاً در 4 دسامبر بود فکر میکنم. بریتانیایی ها، اماراتی ها و آمریکایی ها مشترکاً این کار انجام دادن و لیدرش هم بریتانیایی ها بودن. پروژه دیستابیلایز. یعنی ما این تهدید رو میشناختیم و میدونستیم. آره که بابا اون که روسیه است، خدای مافیاکاری و کاگب بازی و پوشش درست کردن و پول نمیدونم با 1000 تا فلازی حرفا، این اینجوری میره زیر ضربه. بعد شما که ماشاءالله نه حرف تو دهنمون میمونه، نه حفاظت اطلاعات درستی داریم، پسر فلان سردار فرستادیم تو فلان کشور عربی داره اونجا کاسبی میکنه، همه میدونن که پسر فلانیه. همه اینا رو ما داریم، همه این شذوذات و مسخره بازی ها رو داریم ما. بعد بگیم مثلا ما فکر نمی کردیم با شبکه تراستی ما مثلا اینجوری برخورد کنیم، ما فکر نمی کردیم با فروش نفت ما اینجوری برخورد بکنن، ما فکر نمی کردیم دلار مثلا افسار پاره کنه، پنیک تو بازار به وجود بیاد. آقا یعنی چی؟ داری ما رو گرفتی؟ شوخی داری میکنی با ما؟ همه اینا برای شواهد روشن وجود داشته. چرا ما ایگنور میکنیم؟ این جزو سوالات هنوز ذهن من نتونستین تحلیل کنه. حس میکنم یک سوال عمومی باشه که حالا آقای خراتیان شما دارین از ابتدای گفتگو میگین که پیش بینی کردیم، مشخص بود، تهدید رو میدونستیم. این که میگم نه من خودمو نمیگم ببینید، یعنی دارم میگم آقا تهدیدها خیلی خیلی یعنی آره، یعنی چیزی نبود که مثلا میگم مثلا فرض کنید الان ما اینجا نشستیم یه دفعه میگم یه دفعه سقف بیاد تو سر ما، میگم والا واقعا ما فکر نمی‌کردیم حقم داریم. خب یه موقع هست که مثلا ما میایم اینجا، این بزرگوار که داره فیلم برداری میکنه ما میگه بیا این سقف لقه ها، خب یه بارم سقوط کرده، 2 بارم سقوط کرده، میگیم نه ان شاءالله سقوط نمیکنه، بشینیم برنامه بعد ما بمیریم بعد بگه که ما فکر نمی‌کردیم. میگم آقا طرف اومد 4 بار اینجا تذکر داد، گفت آقا اینجا نشین. خب من دارم چی میگم از این جنس مسائل. خب و این که همه اینجوری ان دنگوش به دهنن، میگن چه سریه تلسف کرده کسی بعضی از مسئولین ما رو، اتفاقی هست که ما خبر نداریم، ما داریم به این دلخوشیم یه چیزی اون پشت مشتا هست، یه چیز خیلی خفونت آمیز و غیر قابل چیزی اون پشت مشتا هست که بگم در عالم سیاست هم چیزی نداریم، مثلا یه چیزی اون پشت مشتا باشه که همه چی در فضای آزاد خودشون نشون میده الان همش.
ولی میگم دیگه بالاخره برای کسی خودمون فلسفه این ایشالله ماشاءالله رو نمیدونه هنوز یعنی کسی نمیتونه تحلیل کنه که این حجم از ریلکسی، اینکه تو هنوز نفهمیدی تو جنگی، این یه جنگه، نه که جنگ نظامی لزوما، جنگ اطلاعاتی که 100% هست، توش تردید کسی نداره. جنگ اقتصادی هم 100% هست، جنگ نظامیش هم الان داره علائمش ظاهر شده. خب و اینا همش بوده، همش تحلیلاش بوده. میگم من به خودم ارجاع نمیدم، میگم کسای دیگه هم بودن، میتونم اسم ببرم در حوزه های مختلف هشدارهای لازم رو دادن. الان تو همین حوزه مثلا اصلا بیاید مسائل ژئوپلیتیک بیرون، مسائل آب مثلا، شما جیغ و فریادهای آقای دکتر میان آبادی و در جریان هستید دیگه. بالاخره ایشون راجع مسائل شرق کشور، مسائل جدال آبی ما و افغانستان خیلی حرف زده. یا تو همین منطقه آذربایجان، خب آقای دکتر موحدیان چقدر حرف زد، چقدر جیغ و فریاد کرد که آقا این اینجور میشه، اونجور میشه، فلان میشه. یعنی ما باز میگم ما هنوز موندیم که دلیل این درجه از رخوت چیست. ما که برها در حد خودمون جوابی فعلا براش پیدا نکردیم، فقط میتونیم بگیم که این رخوت، اینو میتونیم بگیم تبعاتش هولاک ورای تصور ماست. دقت کنیم، اینکه آمریکا غلط میکنه به ما حمله کنه، اینکه هیچ اتفاقی نمیفته، نمیدونم حرفاش باده تو خالیه، نمیدونم فلان از این حرفا. الان من به شما بگم این حرفا رو بذاریم کنار. ما کما این که یه زمانی بعضی فکر میکردن که اگر کسی دست به آقای نصرالله بزنه تکاد السماوات یتفطرن و فلان از این حرفا میشه و آسمان دهن واز میکنه و لشکر اجنه و ملائک میریزن پایین و تومار اسرائیل و قبر رو در هم میپیچن. در مورد ایران هم در سال بعد با توجه به این ریلی که تا حالا قطار رو شرکت کرده عرض میکنم، ما ممکن اتفاقاتی بیفته که بعد نیان یه عده بگن آخ ما نمیدونستیم، ما فکر نمیکردیم، ما اینجوری فلان نمیکردیم. نه، دلار میتونه بشه 150,000 تومان، 200,000 تومان، بله میتونه بشه. اگه تو طراحی نداشته باشی میشه. میتونن مردم بریزن تو خیابون، بله میتونن بریزن تو خیابون از فشار مسائل معیشتی. معلم‌ها، بازنشسته‌ها، حتی نظامی‌ها. آیا ممکنه در بخش نظامی شما تمرد از دستور باشه، بخش نظامی شما با تهدیدات برخورد نکنه؟ بله ممکنه. بله ممکنه. سوریه رو نگاه کن. بله ممکنه. دارم تکرار میکنم، بله ممکنه. حواستو جمع کن. آیا ممکنه یک تروری در سطح بسیار عالی نظام تو؟ بله ممکنه. دارم اینا رو اینقدر تکرار میکنم که یه ورداری کسی نگه نشده. خب تو موظفی به عنوان تحلیلگر سیاسی ورست کیس سناریوها رو در نظر بگیری. بدترین سناریوهای ممکنه باید برای شما آماده باشی. میگی من نمیخوام توان خودم رو خیلی هدر بدم. میگم برادر عزیز، وقایع سال 1403 رو نگاه کن و بعد ببین آیا تو باید به ورست کیس سناریو فکر کنی یا نه. در سوریه بدترین اتفاق ممکن افتاده، در لبنان هم بدترین اتفاق ممکنه بوده افتاده، در عراق هم میتونه بدترین اتفاقات ممکن بیفته. بعد نگو من فکر نمی‌کردم تو عراق فلان طور شه. تو عراق هم میتونه بدترین. مگه الان همین دیشب جنگ تقریبا یه نیمچه جنگی بین لبنان و سوریه، بین تیم آقای جولانی و حزب الله اتفاق نیفتاده؟ خب پس ما چی داریم میگیم؟ داریم میگیم که آقا روندها متناسب با اون نظم در حال گذار جهانی درسته که یه مقدار تیزه و شاید ورای مثلا ممکنه یه اتفاق بیفته که مثلا بگیم عجب، مثلا از اون چیزی که فکر میکردیم یه 2 درجه بدتر شد مثلا. ولی که تو مطلقاً چیز باشی، تو این صحنه منفعل باشی و
بگی من غافلگیر شدم معقول نیست دیگه، معقول نی. خب این دیگه بعد از ترور، مثلا یکی میگفت توی یه جایی صحبت کرده بود، این آقای نواف الموسوی گفته بود که فکر نمیشد که مثلا اسرائیل تا این درجه. من گفتم اگر هر کی حرف زده بی خود گفته. دیگه ترور آقای نصرالله رو ما بعد از روحانی پیش بینی کردیم، خودم بنده شخصا گفتم. حتی من توی تلفنی با دوستی اینو صحبت کردم، گفتم چند دقیقه 5-6 روز قبل از ترور آقا سید، گفتم این دست فرمون ترور آقای نصراللهه. خب نه فقط من، باز میگم انقدر آدم میتونیم بگیم که اینو گفتن، نه که بنده، نه متخصصین حوزه گفتن مسئله رو. پس ما اینجوری باید بگیم که روندهایی که توی امسال داشتیم اگر بخوایم اکستراپولیتش بکنیم و این رخوتی هم که ما داریم اینم باز اگه بخوایم اکستراپولیتش بکنیم، این به جای خیلی باریکی میکشه سال بعد. آقای خراتیان، تا به اینجا ما یه تصویر کلی پیدا کردیم از اتفاقاتی که در منطقه رخ داد و همه اون نارسایی‌های تحلیلی که تا الان داشتیم در مواجهه با این اتفاقات و سیرشون. بعدتر با آمریکا هم پرداختیم. یک جایی که مغفول موند در صحبت‌های ما اشاره به این که در اون تصویر و نقشه جهانی بین این ابرقدرت‌ها چه روابط، چه تغییری پیدا کرد، مخصوصاً با بازگشت آقای ترامپ به ریاست جمهوری در آمریکا. وضعیت اون رقابت‌ها به چه حالتی در اومد؟ ما الان روایت‌های متفاوتی میشنویم در مورد تغییراتی که در رقابت بین آمریکا و چین رخ داده، در مورد اینکه آمریکا میل داره به اینکه متمایل بشه به روسیه تا چین رو خنثی بکنه. در این ماجرا هم اگر بپردازیم به اینکه چه شد، چه روندهایی منجر به اینجا و به این نقطه کنونی رسیدن توی این روابط، به نظرم مفید فایده خواهد بود. در مورد ابرقدرت‌ها ما فعلا چیزی که من تو صحنه میبینم اینه که اولویت آقای ترامپ فعلا واقعا نه چین نه روسیه، خاورمیانه است. یعنی اگرچه در پرونده روسیه با جدیت تلاش داره میکنه که موضوع رو حل بکنه، ولی ما میبینیم که میاد تو عرصه یمن با قدرت وارد میشه و در مورد غزه هم ادعاهایی میکنه که خیلی ادعای گزافیه. یعنی بوش هم چه ادعایی نکرده و فعلا درگیره تو خاورمیانه. میگم ویتکاف کسی که، یعنی شما از اینجا میتونید بفهمید که ویتکاف یار غار آقای ترامپه. یعنی ویتکاف دوست بسیار صمیمی و نزدیکترین کسیه که حتی از جارد کوشنر هم بهش نزدیکتر. ایشونو میذاره مسئول پرونده خاورمیانه. و حالا یه برهمکنشی داره این خاورمیانه و این جنگ، رقابت ابرقدرتیه، یعنی با چین در اینجا درگیره. آره. بعدی هم میخوام بگم که دقت کنیم اولین سفیری که میذاره سفیر اسرائیل، تا جایی که یادم میاد بلافاصله سفیر اسرائیل منصوب میشه. یعنی علائم اسرائیل فرسته، امریکا فرست نیست به نظر من. بعد ممکنه تغییر کنه ها، من نمیخوام. فعلا علائم این علائمه. در مورد روسیه داره تلاش میکنه که حالا چند تا کار داره میکنه دیگه. حالا این وسط هم واسطه های بسیاری هستن. دبیر کل ناتو آقای مارک روته داره باش کار میکنه، استارمر کار میکنه، شاه انگلیس، مکرون، حتی جورجیا ملونی، اینایی که تو اروپا میتونن نقش پل رو واسطه ایفا بکنن. حالا مثلا اینجا شاید اولاف شولز خدا بیامرز که مثلا الان رفت کنه، اون خیلی تو کاخ سفید چیزی نداشت. ولی خب مکرون خب یه خاندان قدرتمندی در فرانسه پشتشن، از قدیم هم رابطه خوبی، بالا خوب که میگم یعنی بالاخره کلکلاشون رو دارن، ولی احترام همه حفظ میکردن. و ما علائمی که تو اروپا میبینیم اینه که ترامپ داره تلاش میکنه ناتو رو سهم بودجه دفاعیش رو ببره بالا که اینا بیان در سیستم نظامی آمریکا به نوعی این پولا رو بیارن اونجا. اینجوری
امتیازی اونجا بگیره. برای من هنوز محرز نیست که چقدر با پوتین میخواد بیاد جلو. این نظریه که راجع به جدایی چین از روسیه گفته میشه برای من محل سواله به دلایل زیاد، حالا مفصله بعضیش، که واقعا ترامپ همچین اراده‌ای داره یا نداره. فعلا باید صبر کرد. خیلی شرایط پیچیده است. یعنی ترامپ باید لندن بره، نمیدونم، حالا پوتین هم قراره با هم، دیشب ویتکاف گفت میخوام با هم تلفنی صحبت کنن. اون شرایط آتش بسی که ترامپ میخواد باید ببینیم دقیقاً چیه. ما میدونیم اراده عوامل بسیار قدرتمندی پیرامون ترامپ هست که میخوان این جنگ رو تمام بکنه، ولی خیلی توش بحث وجود داره. در مورد چین هم ما شواهدی که داریم مؤید این نیست که چین خیلی خیلی برای ترامپ، یعنی مثلا بگیم آقا مثلا چین اینجاست، خاورمیانه اینجاست مثلا. نه، اتفاقا ما برداشت این نیست. به هر حال مفصل یه تحلیل نوشتم اخیراً راجع به سفر آقای ایشیبا به واشنگتن، یا اینکه تایوان رو مثلا خود ترامپ تو بلومبرگ تو بیزینس ویک مصاحبه کرد و گفت بالاخره اگه ما بخوایم برای تایوانیا کاری بکنیم به شرایطی داره و بالاخره راجع به این قضیه نیمه هادی ها و ریز تراشه ها و فلان. تازه که TSMC اومده 100 میلیارد دلار سرمایه گذاری کرده، اخباری که ما داریم اینه که گارانتی امنیتی از واشنگتن دریافت نکرده و چینی هم که دارن شلوغ میکنن تو دریای چین جنوبی. الان رفتن استرالیا رو هم یه اخیراً یه حرکتی روش زدن و یه مانوری اطرافش کردن و نمیگم حالا محاصره، ولی تقریباً شبیه اون یه کاری. تو شبکه‌های اجتماعیشون هم حرف از الحاق استرالیاست. ما ندیدیم واشنگتن بگه آقا پیمان آکوس داریم، مملکت حساب داره، نمیدونم این حالا به قول معروف چی میگن مشت آهنین ما میاد سراغ چین. همچین حرفایی ما از واشنگتن نشنیدیم. یعنی جز جنگ تعرفه‌ای هنوز بوی بیشتری از اینکه حالا خیلی درگیری بیشتری ببینیم نیست. وقتی آقای ایلان ماسک که معاون اول در سایه آقای ترامپ داره با چینی‌ها تخت گاز میره جلو دیگه تو مسائل اقتصادی، برای من خیلی سوال پیش میاد. این آقای ماسک الان در اینجوری نبود که بگیم یه پولی تو کمپینش داده و رفته سی خودش، مثلا آقای تیموتی ملون مثلا. خب ملون پول زیادی هم داد انصافا، سنگ تمام گذاشت براش، ولی خبری دیگه کسی من نه. ولی میریام ادلسون چرا خبرش میاد که مرتب با پرونده اسرائیل با آقای ترامپ صحبت میکنه. یعنی اثر ادلسون رو آقای ترامپ رو باید حالا تحلیل کنیم. اینجوری که پول داده رفته خداحافظ تو صحنه است. الان ماسک هم از جز همین دسته است. ماسکی که در چین منافع گسترده داره با حزب کمونیست هم اینجوریه، وقتی معاون اول در سایه ترامپ و تازه یه جورایی یکی از وزراش محسوب میشه در مسائل سیاست داخلی هم داره با اره برقی آقای خاویر میلی افتاده به جون تمام این دم و دستگاه و این حرفا. پس ما باید تحلیل کنیم که آیا واقعا مهار چین در ترامپ 2 با اون دوزی که وجود داشت، حالا با دوز بایدن که به نظر من نیست اصلا ادبیات جنگ سرد در دوره های بایدن رو من هنوز ندیدم در کلام و روبیو و والتز اینا چیزی صحبت میکنن. خود ترامپ رو من همچی حسی پیدا نکردم. ولی با این گزاره هم نسبت به این گزاره چه موضعی دارید که آقا اینها دارن وارد یک جنگ راهبردی تری میشن، توی صحنه بزرگتری میخوان با هم رقابت بکنن؟ مثلا یعنی چی؟ مثلا آن چیزی که بیان میشه اینه که اینها دارن نیل میکنن به یک مسیری که رقابت راهبردی بزرگتری پیدا بکنه. از این بزرگتر که دوره بایدن بود دیگه چی داریم؟ و الان توی ترامپ هنوز شبیه دوره بایدن هم نشده به تعبیری که شما دارید. نه، من در دوره های بایدن واقعا چینی‌ها تحت فشار قرار گرفتن. چون ببینید اگر آتیش جنگ روسیه بخوابه خود به خود فشار رو چین هم کم خواهد شد.
برخلاف تصوری که خیلی ها دارن. چون ببین آمریکایی که اونجا نیرو که نبرده بودن به اون معنی که ما تو ذهنمون، مثلا فرض کن بگیم آمریکایی‌ها اونجا کلی ناوگروه و نمیدونم نیرو بردن مشغول اونجا هستن، مثلا اینجوری که نبود که. آمریکایی‌ها با از طریق ناتو و کلی از این به هر حال ظرفیتایی که اونجا وجود داشتن صحنه رو مدیریت می‌کردن. البته بخش از سی پی یوشون رو درگیر کرده بود، اما بهره خیلی زیادی برای این بردن که چینی‌ها رو ببرن زیر ضربه و اروپا رو از چین جدا کنن و اصل داستان اینجا بود. و الان ترامپ داره یکی از مهمترین اهرم‌های مهار چین رو داره با دست خودش خاموش میکنه. اینم برای من علامت سواله. یعنی علاوه بر شواهد میدانی از نظر تحلیل راهبردی هم میشه اینو محل سوال دونست که الان خاموش شدن واقعا میتونه ایشون با مسکویی که با پکن انقدر رفتن نظر اقتصادی تو هم به یه معامله برسه که به مسکو بگه من تو اوکراین به تو امتیاز مثلا ارزی میدم، بهت حال میدم، تو بیا کلا از چین جدا شو و بیا وارد نظام بین الملل شو. این برای من محل سواله. خب البته مثلا آقای دبیرکل ناتو اخیراً راجع به عادی سازی تدریجی روابط با مسکو صحبت کرد بود که این خودش یه سیگنال مهمه، چون قبلا ایشون این حرفو نمیزد. خب و شاید اینجوری خواسته دل ترامپ رو شاد کنه، حالا اینو باید دید. ولی به هر حال مثلا موضع لندن، موضع پاریس نسبت به مسئله اوکراین مواضعیه، یا مثلا کشوری مثل چک، مثل لهستان، اینا به این راحتی زیر بار چیز نمیرن. خب شما تو این صحنه رو که نگاه میکنید میبینید که انگار هنوز خاورمیانه است که داره دود از کنده خاورمیانه بلند میشه. همچنان اون عکسی که ایشون ریتوییت کرد وایساده با حالا کلاه و نمیدونم داره صحنه جنگ یمن مدیریت میکنه، نظر من خیلی معنی میده. متشکرم آقای خراتیان. تا به الان فکر میکنم که ما یه تصویر کلی پیدا کردیم از وقایعی که در سال گذشته رخ داد در صحنه روابط بین المللی. نکته اینه که خب تا به اینجا ما یه سری آسیب‌های این پیشبینی‌ها رو، یه سری آسیب این نارسایی‌های تحلیلی و اینها رو دیدیم. منتها ما یک مسیر پیش روی هم داریم به سال 1404 که شما برشمردین یک سری اتفاقاتی رو که ممکنه بیفته در صورتی که ما دقت تحلیلی نداشته باشیم. بذارین خیلی مستقیم‌تر اینطور بپرسم که به نظر شما ما سال آینده با چه تهدیدهایی مواجهیم تا بعدش برسیم به اینکه چه فرصت‌هایی داریم، چه ارزیابی میتونیم داشته باشیم که حداقل از اون فرصت‌ها بهره مند بشیم و این تهدیدها رو هم به حد توان از تهدیدشون و از تخریبشون بکاهیم. به نظرتون تهدیدهای پیش روی ما در 1404 چیا میتونه باشه؟ یعنی حداقل 3-4 تا اصلی. خیلی نیاز نیست آدم نابغه باشه این حرفو بگه. با این روندی که ما داشتیم در سال قبل میشه تهدیدهای خیلی روشنی رو برشمرد. به هر حال سند فشار حداکثری جلوی ماست، کاهش فروش نفت، برخورد با شبکه‌های تراستی ما و شبکه‌های پولشویی و به هر حال هر چی که اسمشو بزنیم، دور زدن تحریم، بالا رفتن قیمت دلار، تورم شاید بی سابقه و احتمال وقوع آشوب‌هایی در کشور، یعنی به طور خاص فعال شدن گسل طبقاتی و برخی از گسل‌های قومیتی. گسل‌های قومیتی، یعنی این دو تا گسل ما به شکل جدی باید حساب بکنیم. حالا گسل جنسیتی و نسلی و اینا که تو 1401 تحریک شدن شانس کمتری دارن با توجه دولت‌های پزشکیان مدیریت کرده صحنه رو. ولی اگه اینا که حالا قضیه لایحه حجاب خیلی اصرار دارن، اگه به هر حال بتونن، بعید میدونم دولت زیر بار هم چیزی بره، ولی به هر حال اونا میتونن تحریک بشن. به هر حال فعلا من برداشتم اینه که گسل طبقاتی و گسل قومیتی تحریک میشن. اگر از یه حدی بیشتر تورم افزایش پیدا بکنه یا اینکه سرویس های اطلاعاتی متخاصم هم با توجه به
لحن تهدیدآمیزی که ترامپ داره میتونم بیام وسط، چون باید دقت کنیم که حمله نظامی احتمالی آمریکا به ما بعیده که بدون پیش زمینه اتفاق بیفته. یعنی همونطور که تو لبنان ما یه مدل لبنان یه مدل دیگه ما میتونیم باش تحلیلش کنیم. لبنان چجور شد؟ چند تا اتفاق اطلاعاتی سنگین شیرازه حزب الله از روحی و از نظر سازمانی به هم زد، بعد حملات اسرائیل شروع شد به نوعی. در مورد در مورد ایران هم اینه، ممکنه ما شاهد یه حملات، مثلا یه حمله سایبری خیلی عجیب و غریب، مثلا صبح بلند شیم ببینیم پوزامون کار نمیکنه، همه برن تو خیابون ببینم مثلا مغازه ما چند شد، مثلا ارور میده، مثلا مشابه حمله سایبری به پمپ بنزین ها که آره در سطحی که مثلا یه دفعه بانک امریکا هم اطلاعاتمون پریده، مثلا مثال میزنم ما چیزی که جامعه دچار شوک بشه، شوک خیلی خیلی بزرگ، و این یه دفعه مقدمه بشه برای بلبشو. تو اون بلبشو حالا شما شاهد مثلا یک ترور سطح بالایی هم باشی، بعد حالا حمله نظامی اتفاق بیفته. پس اینا رو باید دقت کنیم که این سناریوهایی که ما مطرح کردیم الان سناریوی ابعد و بعید و حتی یکم دور نیست، خیلی از اون چیزی که ما فکر میکنیم اینا محتمل تره. من مطمئنم خیلی من بالا نقد زیاد کردم دستگاه امنیتی رو، ولی چون من باشون رفیقم، بعضیاشون دوستان ما هستن، مثلا تو ردای کارشناسی این حرفا، میدونم واقعا بعضیا خیلی دارن زحمت میکشن شبانه رو، ما بی‌انصافی نباید بکنیم. ولی واقعیتش اینه که باور من اینه که انگار وقتی این حرفا میاد در سطوح عالی، انگار در یک ملاحظات سیاسی اینا فید میشه یا چرخ میشه یا قلب میشه، نمیدونم، ولی هرچی که هست ما در بدن کارشناسی میدونیم که این حرف الان داره گفته میشه. خب باید ببینیم که ایراد کار کجاست، که تو این سلسله مراتب که شاید مثلا جایی اشکالی هست که باعث میشه این سناریوها چیز نشه. حالا این تهدیدها رو برشمردین، به نظرتون جلوی این تهدیدها رو چطور میشه؟ یعنی ما الان یه فشار حداکثری باش مواجهیم، اون سند NSPM2 رو داریم که میخواد فشار حداکثری به ما بیاره، بقیه تهدیدها هم زیر مجموعه اونم به نوعی، یعنی اینکه شبکه تراستی ما یا شبکه دور زدن تحریمی ما به هم بریزه. حالا صادرات نفتیمون رو این روزها گفتین که خیلی کاهش پیدا کرده. الان در این موقعیت ما راهی داریم برای اینکه این تهدیدها رو نوعی باهاش مواجه بشیم که تخریب کمتری داشته باشه، یا اصلا بعضی این تهدیدها رو از بین ببریم؟ یه جا این جمله رو گفتم یه جمله از منسوب به ژو گلیانگ، استراتژیست معروف چینیه که ظاهرا مال ایشون نیست ولی منسوب به ایشون. جالبه، جمله قشنگی، میگه که هیچ سلاحی برای دفاع، حالا منظورشونه، بالاتر از یک ذهن آماده نیست. یعنی شما امکانات محدود داشته باش ولی ذهن شارپی داشته باش، بدون موقعیتت چیه، تو شرایط هستی، شانس داری برای بقا، شانس داری برای دفاع و حتی شکست دادن دشمن. در این حد میشه صحبت کرد. و برعکسش شما لشکری، اصلا شما میگم بمب هیدروژنی داشته باش، اصلا 1000 تا داشته باش، بهترین امکانات هم داشته باش، راهبرد نداشته باشی، تفکرت درست نباشه، به راحتی شکست میخوری، مثل آب خوردن. پس بحث اساسی اینه که اولین مسئله تهدید و فرصت ها چیه؟ میگیم آقا همه اینا تابع اون سپهر کلانه است، اون درک درست از وضعیت کشوره. اگر این درک درست بشه یا بالاخره علائمی ما ببینیم که این درست درک شده، میشه کارایی کرد. نباشه هیچ کار نمیشه کرد.
راحت کنم، خیلی خودمون اذیت نکنیم. قدم اول درک درسته پس. قدم اول درک درست، صحنه رو باید درست تحلیل کن. و بعدش یه سری ابزارهایی هم دارین یا نه دستتون هم خالیه در برابر این تهدیدها؟ نه ما ابزار داریم، ما البته ضربات بسیار سنگینی بعضی از ابزارمون رو از دست دادیم. ما نصرالله رو دیگه نداریم که باهاش یمن رو مدیریت میکردیم، عراق رو مدیریت میکردیم، لبنان رو مدیریت میکردیم، حتی سوریه رو مدیریت میکردیم. این ضربه به این راحتی درست نمیشه، جاش ترمیم نمیشه. اسد رو از دست دادیم و سوریه رو از دست دادیم. ما اسد سوریه رو از دست دادیم. اینو از باب این میپرسم که برسیم به اون جواب تاب‌آوری داخلی و چین. آره اسد رو از دست دادیم و خب اسد یه نمونه عینیه برای ما که پروژه‌های براندازی و پروژه‌های مهندسی هایی که سرویس‌های اطلاعاتی انجام میدن برای فروپاشی چجور کار میکنه. شما همین رو تو ایران هم میتونی داشته باشی، نه به اون دوز ولی میتونی داشته باشی. ما میتونیم به دلیل تورم بسیار بالا و کاهش پول ارزش ملی میتونیم شاهد تمرد از دستور باشیم، مثلا در بعضی مواقف حساس. و الان سوال اینجاست، سوال بزرگ اینه که ما اگر میپذیریم که مسائل منطقه و اتفاقاتی که برای کشور در سال 1403 افتاد تبعات و نتیجه ورود موج رقابت استراتژیک چین و آمریکا به منطقه ما بوده، اینو بپذیریم، اون وقت باید ببینیم سرمنشأ کجاست. ببینید ما مشکلمون اینه که همش داریم از این صحبت میکنیم که میشه تحریم‌ها رو برطرف کرد. سوال الان شده این یا دور زد. نمیایم از کلن یه لنز متفاوتی به صحنه نگاه کنیم که اصلا این تحریمه رو میشه کلن بلا موضوع کرد. یعنی شما با قدرت‌های بزرگ میتونی وارد یک معامله هایی بشی، وارد یک بدبستان هایی بشی که بشود یک کاری کرد. یه مثال بزنم، دوستی اخیراً دارم که کتابی رو داشتیم، حالا ایشون مطالعه کرده بود، به من نشون داد یه بخششو. میگفت که نویسنده معتقده که اگه فردا ترامپ تمام تحریم‌ها رو برداشت، بالاتر از این که نداریم که میگه همه بره تو کنگره و سنا همه رو هم تصویب کنه، تمام شد، هیچ تحریمی دیگه وجود نداره. بانک‌های غربی و مؤسسات غربی فکر میکنید سری میان در ایران سرمایه گذاری میکنن؟ ابدا اینجوری نیست. یه ترس نهادینه شده ای وجود داره. شما بی راحتی که میگی ترس از بین ببری، طرف کاسبه میگه حالا اومدیم این ترامپ که فردا دوباره برگرد به این ترامپ که اعتباری نیست. مثال میزنم، این ترامپ که اعتباری نیست، فردا 2 روز دیگه میزنه زیر حرفش میگه همه برگرد، میگه ریسک نمیکنه. پس شما باید با کشورهایی که با شما منافع مشترک ژئوپلیتیک دارن، جبر ژئوپلیتیک شما رو به سمت هم هل داده، شروع کنی. بعد چند سالی آروم آروم مثلا فلان بانک سوئیسی یا فلان بانک مثلا انگلیسی هم میگه مثلا الان فلان بانک چینی داره 3 سال تو ایران کار میکنه، آسمون هم به زمین نیومده، ما بیایم مثلا شروع کنیم کار کنیم، فلان شرکت سرمایه گذاری بیاد فلان. و اصولا هیچ کشوری جز چین نمیاد با ما کاری انجام بده. حالا ما هر دفعه چین رو مطرح میکنیم میگن چین نفت ما رو ارزون میخره. میگم آقا کسی دیگه ارزون میخره برو بفروش. اگر کسی خریداره، اگه کسی میخره از تو این شرایط حاضر از تو بخره، برو با اونم کار. انگار مثلا خواستگارا صف کشیدن
ما میگیم چین. میگیم آقا تو بگرد ببین تو الان بزرگترین به قول معروف شما از کدوم کشور طلبکاری، پول نفت طلبکاری بیشتر از همه؟ چین به طلبکاری دیگه. دو تا چهار تا. یعنی تصویر از ناچاریه که به نوعی هم ما رو به این ماجرا سوق میده. یعنی اصلا میگم چیزا رو بذاریم کنار، مثلا اینکه آقا چین استعمارگر هست یا نیست. اصلا چین استعمارگر، همون که شما میگی. چین بدتر از آمریکاست، همون که شما میگی. من نظرات قبول ندارم. پولت کجاست؟ پیش کیه الان؟ کی میاد سرمایه گذاری کنه تو این کشور؟ کی الان تو پاکستان گیره، تو افغانستان گیره، تو آسیای میانه گیره و تو اونجا میتونی کاری انجام بدی؟ کی گرفتاری داره اونجا؟ دو تا چهار تا. میخوای بسم الله، نمیخوای نکن، ما که حرف نداریم. بذار بشه دلار 1 میلیون تومان. دوست داری همین روند ادامه بده. ما که اصلا هیچ اصراری نداریم. اون عرضه‌ای که میان میگن آقا چین اخه و پیفه و فلان از این حرفا، میگن باشه برو از این ترامپ بگیر، میتونی بگیری برو بگیر. اگه واقعا ترامپ به تو امتیاز میده، اگه لابی اسرائیل اجازه میده که تو با ترامپ یک کار گنده بکنی، اون آقای حضرت خانم میریام آدلسون که بغل دستش وایساده، این حضرت ویتکاف که اون طرفش وایساده، این خانم سوزان اورتگاس که آدم پومپئو بود، پومپئو نیومد ولی آدمش اومد، مایک والتز میذاره، روبیو میذاره، همه اینا میذارن. خود ترامپ هستن تو تهدید به ترورش کردیم، مرد مومن. حالا من با قضیه حاج قاسم کار ندارم، شما تهدید به ترورش کردیم. اف بی آی هم رفته بریفش کرده که آقا ترور می‌خواستید بشی. بعد از ترس ترور ما با هواپیمای ویتکاف جابجا می‌کرده خودش. این خبری که اخیراً اومده بیرون. یعنی اون ترامپ فورس وانش چیه؟ اون هواپیمایی که شبیه ایرفورس وان درست کرده، اون میرفته اینور اونور، دیکوی بوده، با هواپیمای استیون ویتکاف میرفته اینور اونور. با این شرایط به ترامپ به توافق می‌رسیم. برو بکن، ما که بخیل نیستیم که. ولی میگیم دو تا 4 تا. پس در مورد چین ما بحثمون تکرار مکرراته، ولی چون بحث سال 1404 هست دارم عرض میکنم، ما در سطح گرند استراتژی باید بریم با چین شونه بزنیم. آقای عراقچی کارش این موضوع نیست. آقای عراقچی مجری اون، آقای وانگی هم نیست. آقای وانگی در پالیتبوروی حزب کمونیست، در استندینگ کمیتی نیست، در کمیته دائمی حزب کمونیست نیست. ایشون که از بالا ابلاغ میشه ایشون اجرا میکنه. یعنی در سطحی بالاتر از سطح وزرای خارجه و دستگاه دیپلماسی و اینها باید اقدام. دیپلماسی اینو تسهیل میکنه، اما این باید در سطح بالاتر با خودشی، با آقای لیچیانگ، با آقای وانگ هونینگ و با این تیپ آدم ها باید صحبت بشه. و یه آدمی هم باید بره صحبت کنه که این اختیارات رو از طرف نظام داشته باشه. راجع به نفت، راجع به مسائل امنیتی آسیای میانه، افغانستان، پاکستان، خاورمیانه و حتی ایندو پاسیفیک، ما یک کشور ایندو پاسیفیکی هستیم. حالا پرونده چابه ها رو هم بازش نمی کنم چون دیگه بعد کافی قبلا گفتیم. فرصت ها زیاده، بستگی داره شما چجور فکر کنی. هپروتی فکر کنی مثل آقایونی که نشستن گفتن ترامپ کاسبه و فلانو، مثلا بریم بگیم برج میلاد رو میکنیم برج ترامپ مثلا. حالا یکی به شوخی میگفته میگیم برج ترامپ، برج مثلا اسمشو میزنیم برج ترامپ هم میگه این اسم برج میلاد مثلا با همون حرکتای دستشون. ولی بعدش چی؟ روابط واقعی قدرت میاد دیکته میکنه به ترامپ. این حلقه‌ای که اطرافش تشکیل شدن حلقه‌ای نیستن که ما برگردیم بگیم اینا حلقه‌ای هستن که با ما آبشون توی جوب میره، که هیچ. هر گونه اسمی از امتیازدهی به ایران بیاد، اینا حتی من دیدم ترامپ وقتی داره با مجری فاکس صحبت میکنه ملاحظه مجری فاکس هم میکنه که یه وقت خدای نکرده یه چیزی نگه،
یعنی من یادمه بهش گفت که مثلا مردم ایران مردم خوبی ان، موجی فاکس گفت البته مثلا حکامشون آدمای بدی. گفت بله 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 مثلا ببین از موجی فاکس هم حساب میبره، نکنه یه چیزی بگی فردا لابی اسرائیل شاکی شه راجع به ایران. تو این معادلات شما ترامپ میتونی امتیاز بگیری به این راحتی، حتی بدی همه رو بده، همه رو بدی بره ها. یعنی همه رو بدیم بره، باز چی میشه؟ ترامپ میاد باز اسرائیل، لابی اسرائیل میپذیره از ترامپ که با ما یه کار خیلی بزرگی بود. مثلا خنده داره این حرف. شما شانس داری که از طریق چینیا خودتو به ایلان ماسک، این یه سناریو معقوله که با چینیا یه تا صحبتی کنی، بگی شما که با ماسک خوبی، بشینیم با ماسک صحبتی کنیم ببینیم چه خاکی تو سرمون تو کاخ سفید میتونیم بریزیم. این یکم سناریو معقول تریه که بگیم آقا چون اونجا تا این ماست تا اینجا با چینیا درگیر کار و کاسبیه، از این دریچه ما ورود کنیم ببینیم میشه کاری کرد. اینا یکم عقلاییه. هپروتی بخوای فکر کنی نه والا، یعنی میگم تا این هپروتی فکر کردن که تا الان همین بوده دیگه. مگه آقایون نگفتن نه زود با ما میبنده و فلان، مکتوب موجوده دیگه حرفای آقایون. یعنی این مذاکره مستقیمه رو هم با این تصویری که شما ارائه میکنید، ما انگار مذاکره مستقیمه هم شاید چندان به جایی نرسه مادامی که شما دستتون خالیه، مادامی که شما از این و من میگم الان آقای ترامپ بیاد پیش آقای خامنه. من گفتم دیگه، گفتم آقا الان ترامپ بیاد پیش آقای خامنه‌ای، دو سه جا اینو گفتم آقا این کلید حسینی کاخ سفید خدمت شما. ما بگیم من رفتم، شما دنیا رو اداره کنید، از فردا هر چی شما بگید همونه. ما حرف ایجابی برای منطقه چی داریم؟ برای عربستان، برای قطر، برای کویت، برای اردن، برای عراقی که بغل دست ماست. یعنی مسیر قبل از مذاکره مستقیم با ترامپ از این میگذره که شما این تهدیدها رو برطرف بکنی، فرصت‌های جدید رو استفاده کنی. نه شما باید اول اصلا یه نظام ذهنی منظم داشته باشی که میخوای چیکار کنی. ایجابا سلبا نه. سلبا که معلومه ما میخوام سر به تن اسرائیل نباشه مثلا، ما میخوام سر به تن ترامپ نباشه، اینو متوجهم. بعدش چی؟ تو کریدورات چی حرفی برای گفتن داری؟ اصلا میخوای با ترامپ بشینی سر چی امتیاز بگیری؟ من سوالم اینه. بگی تحریم ها رو برده، این الان چیز ما، شعار ما این است، تحریم ها رو برده، یا نه یه چیزای دیگه ای باید ما بریم بگیم بهش که اون دلار هم 1 میلیون نشه. حالا 1 میلیون رو نه حالا اقراق کردیم در مثاله. آره، ولی واقعیتش اینه که میگید بالاخره حتی شما بخوای از میگه آقا میگی ترامپ کاسبه باش. ما یک از دوستان یه طرح خیلی منطقی بر مبنای فروش نفت، طرح بنده هم نیست، آماده کرده که چطور میشه اصلا همون کاری که ما با چینی‌ها میکنیم با آمریکایی‌ها میکنیم، حالا بیشتر از این بازش نمیکنیم. خب کاملا هم کاسبانه است. خب یعنی شما نه موشکی تو بدی نه هسته‌ای تو بدی، ولی یه چیزی بذاری رو میز این بگیم ما اینو امتحان کنیم، شاید جواب داد. خب که بگم لابی اسرائیل نمیذاره، خیلی کار سختی. ولی مثلا انقدر آفر خوب باشه که ترامپ شروع کنه فکر کردن میگه حالا اینم قابل برد، میگه آقا اینم داری اینو نداری دیگه، میری میگه آقا تحریم ها رو بردار. این اسمش مذاکره نیست، این اسمش خفته. این اسمش هر چی هست اسمش مذاکره نیست، این اسمش مسخره بازیه. طرح. پس شما اگرم میخوای با ترامپ مذاکره کنی باید قبلش مشتت پر باشه، یعنی به ترامپ بگی ببین برادر من نفتمو دارم میفروشم، خودتو بکشیم، راههای جایگزینه. یعنی ببین اینه که میگم من با کارشناس این موضوع صحبت کردم، دارم حرف میزنم. آقا ما از طریق تنگ مالاکا نریم طرف چین، راههای وجود داره برای فروش نفت به چین یا غیر از اون مسیر میشه صحبت کرد. این که آقا من نفتمو پس میفروشم دیگه، شبکه تراستیمم یه جوری تغییر دادم که تو برو خودتو بکش، نمیتونی باش برخورد کنی یا کمتر میتونی باش برخورد کنی. تو نمیتونی مثلا الان به اماراتی بگی گوشی ایرانی رو بپیچون، اونم سری بپیچونه، یا با دو سه تا کش مثلا به عراقیه بگی مثلا گوشی ایرانی رو بپیچون،
مثلا فلان، بعد ما اینجا بازار بریزه به هم. من یه کاری کردم که این مثلا فلان بشه. شما دستتو مشتو پر کن، بعد یه طرح ایجابی هم رو ترامپ بگو شما نامه نوشتی به ما مثلا، من جوابم به شما اینه. اینجا دیگه اون لابی اسرائیلی هم زورش نمیرسه که نه میرسه. به حرف اینجاست که دارم چی میگم ببین این روند درست اینه. خب ترامپ ممکنه برگرده به لابی اسرائیل بگه خب بگه مثال میگم، میگه ببین این که الان اخباری که به من میرسه اینه که الان اینا یه ظرفیتایی رو آماده کردن ممکنه نفت رو بکنن $120. این ظرفیت دو دوره آقای بایدن هم بوده. یعنی ما این فرصت رو داشتیم و هنوزم پنجره این فرصت بازه. یعنی اصلا من قضیه رو فروش نفت مفصل صحبت کردیم که آقا فاکتور نفت، اینا میگم آقا اسکات بنسن تو سنا گفت فاکتور نفت یک فاکتور مهم در انتخابات آمریکا بود. بابا جون تورم آمریکا یه ذره علائمه ترامپ هم هی دیدید 2-3 جا، من الان دارم فیلماشو جمع میکنم، 2-3 جا ترامپ هی داره رو قضیه قیمت نفت تاکید میکنه، خودش و مشاورینش نگران افزایش قیمت نفتن. خب در دوره آقای بایدن این فرصت وجود داشت. دموکرات هم یه انتخابات حیثیتی کافی بود یه علامتی نشون بدیم که من ممکنه یه کارایی بکنم در این موضوع، می اومدم پای معامله. و ما این قابلیت رو داشتیم، چون یک انگاره بزرگی که در اذهان هست اینه که خب ما از اون چرخه نفتی انگار حذف شدیم، چون فقط داریم به چین میفروشیم. نه بیخود دارم میگن. من یادم کارشناس CNBC اومد تو تلویزیون، متخصص حوزه نفتی بود، صراحتا داشت میگه آقا ما به هر دراپلت، به هر قطره قیمت نفت ایران نیاز داریم. حتی در این وضعیت در کی؟ در سپتامبر یا آگوست سال 2023 این حرفو میزد. یعنی تورم آمریکا یه ریختی پیدا کرده بود قبل از انتخابات که باید بایدن خیلی مدیریت کرد، نفت کنترل بشه، فلان بشه. الان هم ترامپ نگران بازگشت تورمه، نگران ترکیدن حباب AI. پس نفت یه ابزاره. بعد به ایشون برمیگرده به لابی اسرائیل میگه که ببین اینا اگر این ابزار رو علیه ما فعال کنن ما عذاب میکشیم ها. علی لابی اسرائیل برگردش میگه بابا ما دندونه اینا شمردیم، اینا با هیچ کاری تو این حوزه نمیکنن، تو برو کارتو بکن، کما که کردن دیگه. یعنی ما به وقتش از اون فرصت استفاده نکردیم. آره ببین میخوام بگم معادلات قدرت این شکلی که بایدن چه ترامپ باید به لابی اسرائیل میگه آقا نفت که اینجوری، سیستم اطلاعاتیشون هم که 2 تا ضربه کاری به ما زده، ما 2 تاشون رو کشتیم، ولی اینا هم دارن اذیت میکنن ما رو. شما چه جوابی برای این داری؟ ببین تو جلسات اینجوری میشن، نگن لابی اسرائیل میگه که آقای ترامپ ما که همه رو کشتیم، ایران هم که کاری نتونست بکنه، پس ادامه بده. ترامپ میتونه جوابشونو بده؟ نمیتونه دیگه. آقا اینا با قیمت نفت هیچ کاری نمیتونن بکنن یا نمیخوان بکنن، شما برو کارتو بکن، بزن دهنشون رو سرویس کن. ترامپ هم میگه باشه. میخوام بگم که ببینید اونا مثل ما آدمن، فکر میکنن، تحلیل میکنن. این عناصر فشار که وقتی به ترامپ نزدیک میشن، ترامپ یه جوابی باید بره داشته باشه دیگه. بگه آقا ترامپ بگه آقا این که داره نفتشو میفروشه، با چینی هم که داره کار میکنه، منم زورم نمیرسه، توزیع اطلاعاتی هم اینجوری، توزیع نفتم که داره اهرم فشارش فعال میکنه، مثلا من باید با این معامله پایاپای کنم. و همه این امکان‌ها کماکان هم پابرجاست و فرصت‌های پیش روی ماست. این امکان‌ها نمیخوام بگم کاملا مثل قبلها، ولی کمابیش هست. ببینید اقتصاد آمریکا آسیب پذیری هایی داره که هنوز من معتقدم، الانم با دیتا میتونم شما بگم، بعد از بحران بانکی اگر خط و خشی به بازگشت تورم بیفته یا خط و خشی به حباب AI بیفته، میتونه وال استریت واکنش‌های دیوانه‌وار نشون بده. شاهد مثالم هم چند جا گفتم. 5 آگوست اینم شما حضور ذهن دارید، شاخص VIX در 5 آگوست سال 2024 بزرگترین جهش خودش رو در کل تاریخ وال استریت انجام داد، طوری که من یادمه کارشناس اقتصادی اومده بود توی
CNBC با حالت اضطرار میگفت همین الان فدرال رزرو جلسه بگیره، اضطراری امرجنسی 75% امرجنسی ریت کات بزنه. بازار چرا؟ بانک مرکزی ژاپن اومد گفت آقا 0.2% میخوام نرخ بهره رو برم بالا. یکی دو تا خبر گفتم وارن بافت هم یه مقدار از سهام اپلش رو فروخته، با هم 2 تا خبر این اتفاق افتاد. پس ببین من هوا حرف نمیزنم، این اقتصاد آسیب پذیری داره، تو بدون تو چه جایگاه خطری هستی. اون آقای ترامپ وقتی با لابی اسرائیل نشسته میگه آقا این الاستریته، این ایرانی هم اگه قاطی کنه میتونه این ابزارا رو من فعال کنه. اون ابزار ترور تو هم که دیگه الان دیگه اون کارهای سابقه نداره، مثلا ایران اومده مثلا حفاظت اطلاعاتشو کرده 10 برابر، مثال میزنم آماده باش کامل داره، بعدم 4-5 تا ضربه اطلاعاتی هم فلانجا و فلانجا و فلانجا به ما زده، یعنی به ما این علامت رو داده که ممکنه من کارهای بدتری انجام بدم. آقا ما باید با ایران معامله کنیم. همین ترامپی که اینجوری داره با لحن خشن ما صحبت میکنه، اگر بدون ما با چین یه کارایی کردیم، سوراخ سنبه هامون رو بستیم، حواسمون رو جمع کردیم، تحلیلمون رو درست کردیم، یه دفعه همونقدر که داره الان عظیم برداره، حالا خیلی چی بگم خرکی کار میکنه، یه دفعه ممکنه سویچ کنه بیاد این طرف بوم. و حرف ما اینه که اصل قضیه این صحنه خاورمیانه الان فعلا در حال حاضر اولویت آقای ترامپ. ما این صحنه رو درست تحلیل کردیم، انشالله فرصت هایی وجود داره، اگرچه میگم چیزای خیلی خیلی زیادی از دست رفته، اما اگر بالاخره ما درک بکنیم و اصل حرف منم اونه، سلاح اصلی این استراتژی درسته است، این ذهن آماده و کاملا شارپیه که ما باید داشته باشیم برای تحلیل اتفاقات. اگر این حس ما در طرف مقابل به وجود بیاریم که اومدیم با قدرت تو صحنه، اینجوری نباشه که مثلا ما رو صدا کنن بریم پکن، یا آقای لاروف بیاد پیش ما، یعنی ما به اسفند روی آتیش بالا پایین نپریم. اسفند روی آتیش باید باشیم ما. دیپلماسی ما این حالت رو من درش نمیبینم. حتی دستگاه‌های بعضا امنیتی ما این علائم درشون دیده نمیشه. نمیگم هوشیار نیستن خدایی نکرده یا فلان، ولی شأن خطیر این قضیه که آینده این کشور، آینده این منطقه داره رقم میخوره در 1-2 سال آینده. امیدواریم که این موضوعاتی که ما عرض کردیم به درد بخوره که بشه کاری کرد در آینده انشالله. بسیار عالی. متشکرم آقای خراتیان از بابت فرصتی که در اختیار ما قرار دادید. از همراهان عزیز قاب سرا هم متشکرم. با آقای مهندس مهدی خراتیان از سال شمسی که گذشت صحبت کردیم، از تهدیدها و فرصتها گفتیم و مسیر پیش روی که میتونه وضعیت ما رو در این موضع جهانی، در این وضعیت و در این برهه زمانی تغییر بده و رو به بهبود بذاره. متشکرم از اینکه با ما همراه بودید.